پادشاهی بهرام گور چو بر تخت بنشست بهرام گور بر او آفرین کرد بهرام و هور پرستش گرفت آفریننده را جهاندار و بیدار و بیننده را خداوند پیروزی و برتری خداوند افزونی و کمتری خداوند داد و خداوند رای کزوی است گیتی سراسر به پای. از آن پس چنین گفت که این تاج و تخت از او یافتم کافریده است بخت. به دو هستم امید و هم زو حراس و زو دارم از نیکویها سپاس. شما هم به دو نیز نازش کنید. بکوشید تا عهد او نشکنید. زبان برگشادند ایرانیان که بستی ما بندگی را میان که این تاج بر شاه فرخنده باد همیشه دل و بخت او زنده باد و آن پس همه آفرین خواندند همه بر سرش گوهر افشاندند چنین گفت بهرام کی سرکشان زنی و بد روز دیده نشان همه بندگانی و ایزد یکیست پرستش جزو را سزاوار نیست ز بد روز بی بیم داریمتان به بدخواه حاجت نیاریمتان گفتین و از پیش برخواستند بر او آفرین نو آراستند شب تیره بودند با گفت و گوی، چو خورشید بر چرخ بنمود روی به آرام بنشست بر گاه شاه درفتند ایرانیان بارخا چنین گفت بهرام با مهتران که ای نیک نامان و نیک اختران به یزدان گراییم و رامش کنیم به تازیم و دل زین جهان برکنیم به گفتین و اسب کیان خواستند که ای بارگاهش بیاراستند. راستند سه دیگر بنشست بر تخت گفت که رسم پرستش نباید نهفت به هستی یزدان گوایی دهیم روان را به دین آشنایی دهیم. بهشت است و هم دوزخ و رست خیز، ز نیک و زبد نیست راه گریز. کسی کو نگرود به روز شمار، مرو را تو با دین و دانا مدار. به روز چهارم، چو بر تخت آج به سر بر نهادان پسندید تاج، چنین گفت. که از گنج من یک زمان نیم شاد که از مردم شادمان من. نیم خواستار سه سپنج نه از بازگشتن به تیمار و رنج که آن است جاوید و این رهگذار تا از آز پرهیز و انده مدار. به پنجم چنین گفت که از رنج کس نیم شاد تا باشدم دست رس. به کوشش بجوییم خورم بهشت، خنک آنکه جز تخم نیکی نکشت. ششم گفت بر مردم زیر دست مبادا که هرگز به جویم شکست. جهان راز دشمن تناسان کنیم و دندیشگان را حراسان کنیم. به هفتم چو بنشست گفتهی مهان، خردمند و بیدار و دیده جهان، چو با مردم زفت زفتی کنیم، همی با خردمند جفتی کنیم، هران کس که با ما نسازند گرم، بدی بیش از آن بی ندوک کس پدرم، هران کس که فرمان ما برگزید غم و درد و رنجش نباید کشید، به هشتم چو بنشست فرمود شاه جوانوی را خواندن از بارگاه به دو گفت نزدیک هر مهتری به هر نامداری و هر کشوری یکی نامه بنویس با مهر و داد که بهرام بنشست بر تخت شاد خداوند بخشایش و راستی گریزنده از کجی و کاستی که با فر و برز است و با مهر و داد نگیرد جز از پاک دادار یاد. پذیرفتم آن را که فرمان برد، گناهان سگالت که درمان برد. نشستم بر این تخت فرخ پدر، بر این تحمورس دادگر. به داد از نیاکان فزونی کنم شما را به دین رهنمونی کنم. جز از راستی نیست با هر کسی اگر چند از او آید بسی. بران دین زردشت پیغمبرم، ز راه نیاکان خود نگذرم. نهم گفت زردشت پیشین بروی، براهیم پیغمبر راست گوی، همه پادشاهید بر چیز خیش، نگهبان مرز و نگهبان کیش به فرزند و زن نیز هم پادشاه، خنک مردم زیرک و پارسا نخواهیم آگندن ضرب گنج، که از گنج در بیش ماند به رنج گریزد مرا زندگانی دهد، بر این اختران کام دهد یکی رامشی نام خوانید نیز که از آن جاودان ارج یابید و چیز ز ما بر همه پادشاهی درود به ویژه که مهرش بود تار و پود نهادند بر نامه ها بر نگین فرستادگان خواست با آفرین برفتند با نامه ها موبدان سواران بینادل و بخردان دگر روز چون دمید آفتاب به بالید کوه و به پالود خواب به نزدیک منظر شدند این گروه که بهرام شه بود زیشان ستوه که خواهشگری کن به نزدیک شاه ذکردار ما تا ببخشد گناه که چونان بودیم از بد یزد گرد که خون در تن نام داران فسرد زبس زشت گفتار و کردار اوی زبیدادی و درد و آزار اوی دل ما به بهرا و مزان بود سرد که از شاه بودیم یک سر به درد بشد منظر و شاه را کرد نرم به گسترد پیشش سخنهای گرم ببخشید اگر چند شان بود گناه که با گوهر و دادگر بود شاه بیا راست ایوان شاهنشهی برفتان که بودند یک سر مهی چو بزرگی بپرداختند کرا بود شایسته بنشاختند به هر جای خانی بیا راستند می و رود و رامشگران خواستند دوم روز رفتند دیگر گروه سپه نیامد ز خوردن سطوح سیام روز جشن و می و سور بود غم از کاخ شاه جهان دور بود بگفتان که نعمان و منظر چه کرد ز بهر منین پاک زاد دو مرد همه مهتران خاندند آفرین بر آن دشت آباد و مردان کین از آن پس در گنج بکشاد شاه به دینار و دیبا بیا راستگاه به اسب و سنان و به خفتان جنگ ز خرد و زهر گوهری رنگ رنگ سراسر به نعمان و منظر سپرد جوانوی رفتان به دیشان شمرد کس اندازه بخشش او نداشت همان تاو با کوشش او نداشت همان تازیان را وسیع هدیه داد از ایوان شاهی درفتند شاد بیاورد پس خلعت خسروی هما او نسب هم جامعه پهلوی به خسرو سپردند و بنواختش بر گاه فرخنده بنشاختش شهنشاه خسرو به نرسی رسید ز تخت اندر آمد به کرسی رسید برادرش بود یک دل و یک زبان از او کهتران نامدار جوان و را پهلوان کرد بر لشکرش بدان تا به آیین بود کشورش سپه را سراسر به نرسی سپرد به بخشش همی پادشاهی ببرد در گنج بکشاد و روزی بداد سپاهش به دینار گشتند شاد. بفرمود پس تا گشسب به دبیر بیامد بر شاه مردم پذیر کجا بود دانا بدان روزگار شمار جهان داشتن در کنار. جهانوی بیدار با او به هم که نزدیک او بود شمار درم. ز باقی که بود نزد ایرانیان بفرمود تا بکسلت از میان دبیران دانا به دیوان شدند ز درم پیش کیوان شدند ز باقی که بود بر جهان سر به سر همه برگرفتند یک باغدگر نود بار و سه بار کرده شمار به ایران درم بود هزاران هزار ببخشید و دیوان بر آتش نهاد همه شهر ایران به دو گشت شاد چو آگاه شد زان سخن هر کسی همی آفرین خواند هر کس بسی برفتند یک سر به آتش کده به ایوان نوروز و جشن سده همی مشک بر آتش افشاندند به بهرام بر آفرین خواندند و آن پس بفرمود کار آگهان یکی تابه گردند گرد جهان کسی را کجا رانده بود یزد گرد بجست و به یک شهرشان کرد گرد بدان تا شود نامه شهریار که آزادگان را کند خواستار فرستاد خلعت به هر مهتری ببخشید و اندازشان کشوری رد و موبد و مرزبان هر که بود که آواز بهرام زانسان شنود سراسر به درگاه شاه آمدند گشاد دل و نیک خواه آمدند بفرمود تا هر که بد داد جوی سوی موبد موبد آورد روی چو فرمانش آمد زگیتی به جای منادیگری کرد بر در به پای که ای زیر دستان بیدار شاه ز غم دور باشید و دور از گناه و از این پس بران کس کنید آفرین که از داد آباد دارد زمین ز گیتی به یزدان پناهید و بس که دارنده او یست و فریاد رس هر آن کس که بگزید فرمان ما نپیچد سر از رای و پیمان ما بر او ها برافزون کنیم ز دل کینه و آز بیرون کنیم هر آن کس که از داد بگریزد به باد ما بیاویزدوی. اوی گریدون که نیرو دهد کردگار به کام دل ما شود روزگار بر این نیکوی ها فضایش بود شما را بر ما ستایش بود همه شهر ایران به گفتار اوی برفتند شادان دل و تاز روی بدان گه که شد پادشاهیش راست فزون گشت شادی و اندوه بکاست همه روز نخچیر بود کار اوی دگر اسب و میدان و چوگان و گوی چنان بود که روزی به نخچیر شیر همی رفت با چند گرد دلیر به پیرمردی عصایی به دست بدو گفت که ای شاه یزدان پرست به راهام مردی است پرسی و زر جهودی فریبنده و بدگوهر به آزادگی لنبک آبکش به آرایش خان و گفتار خش بپرسید کهتران کین کیند به گفتار این پیر سر بر چیند چنین گفت با او یکی نامدار که ای باگ و هر نام بر شهر سقاییست این لنبک آبکش جوان مرد و با خان و گفتار خش به یک نیم روز آب دارد نگاه دگر نیمه مهمان به ز راه نماند به فردا از امروز چیز نخواهد که در خانه باشد به نیز براهام بی بر جهودیست زفت کجا زفتی او نشاید نهفت درم دارد و گنج و دینار نیز همان فرش دیبا و هر گونه چیز منادیگری را بفرمود شاه که شو بانگ زن پیش بازارگاه که هر کس که از لنبک آب کش خرد آب خوردن نباشد خش همه بود تا زرد گشت آفتاب نشست از بر بار بیزور و تاب سوی خانه لنبک آمد چوباد باد بزد حلقه بر درش و آواز داد که من سرکشی ز ایران سپاه چو شب تیره شد باز ماندم ز شاه در این خانه امشب درنگم دهی همین مردمی باشد و فرهی به بود شاد لنبکز آواز اوی و آن خوب گفتار دمساز اوی به دو گفت زود اندر آیه سوار که خوشنود با داز تو شهریار اگر با تو ده تن بودی به بودی همه یک به یک بر سرم مه بودی فرود آمد از بار بهرام شاه همی داشتان بار لنبک نگاه. دمالید شادان به چیزی تنش، یکی رشته بنهاد برگردنش. چو بنشست بهرام لنبک دوید، یکی شهر شطرنج پیش آورید. یکی کاسا آورد پرخوردنی، بیاورد هر گونه آوردنی، به بهرام گفته ای گران مای مرد بنه مهره بازی از بحر خرد بدیدان که لنبک به دوداد شاه بخندید و بنهاد بر پیش دا چون نان خورده شد میزبان در زمان بیاورد جامی زمه شادمان همی خورد بهرام تا گشت مست خوردن شانگه بیازید دست شگفت آمد او را از آن جشن اوی و زن خوب گفتار و زن تازه روی بخفتان شب و بامداد پگاه از آواز او چشم بکشاد شاه چنین گفت لنبک به بهرام گور که شب بی بود همانا سطور یک امروز مهمان من باش و بس وگر یار خواهی بخانیم کس بیاریم چیزی که باید به جای یک امروز با ما به شادی بپای چنین گفت با آبکش شهریار که امروز چندان نداریم کار که ناچار زیدر به باید شدن همین جا به نزد تو خواهم بودن. بسی آفرین کرد لنبک بروی، ز گفتار او تازه تر کرد روی. بشد لنبک و آب چندی کشید، خریدار آبش نیامد پدید. غمی گشت و پیراهنش در کشید. یکی آب کش را به بر بر کشید. به ها بستد و گوشت بخرید زود بیامد سوی خانه چون باد و دود بپخت و بخوردند و می خواستند یکی مجلس دیگر آراستند به بودان شب تیره با می به دست همان لنبک آبکش می پرست چو شب روز شد تیز لنبک برفت بیامد به نزدیک بهرام تفت بدو گفت روز سیوم شاد باش ز رنج و غم و کوشش آزاد باش بزن دست با من یک امروز نیز چنان دان که بخشیده ای زر و چیز بدو گفت بهرام که این خود مباد که روز سدیگر نباشیم شاد بر او آبکش آفرین خواند و گفت که بیدار دل باش و با بخت جفت به بازار شد مشک و آلت ببرد گروگان به پرمای مردی سپرد خریدان آنچه بایست و آمد دوان به نزدیک بهرام شد شادمان به دو گفت یاری دهن در خورش که مرد از خورش ها کند پرورش از او بستدان گوشت بهرام زود برید و بر آتش خورش ها فزود چون نان خورده شد می گرفتند و جام نخست از شهنشاه بردند نام چون می خورده شد خواب را جای کرد به بالین او شم برپای کرد به روز چهارم چو بفروخت هور شد از خواب بیدار بهرام گور بشد میزبان گفت که نام دار ببودی در این خانه تنگ و تار بدین خانه اندر تناسان نی گر از شاه ایران حراسان نی دو هفته بدین خانه بین با باشی گراید دلت را هوا برو آفرین کرد بهرام شاه که شادان و خرم بودی سال و ماه سه روزن در این خانه بودیم شاد، ز شاهان گیتی گرفتیم یاد. به جایی بگویم سخنهای تو که روشن شود زود دل و رای تو، که این میزبانی تو را بردهد، چو افزوندهی تخت و افسر دهد. بیامد چو گرد اسب را زین نهاد به نخچیرگه گه رفت زان خانه شاد همین کرد نخچیر تا شب زکو بر آمد سبک باز گشت از گروه ز پیش سواران چو ره برگرفت سوی خانه بیبر براهام تفت بزد در بگفتا که بی شهریار بماندم چو او باز ماند از شکار. شب آمد ندانم همی راه را نیابم همی لشکر و شاه را. گرم شب بدین خانه یابم سپنج نباشد کسی راز من هیچ رنج. به پیش براهام شد پیشکار بگفتن چه بشنید از آن نام دار براهام گفتی چه از این در مرنج بگویش که ای در نیابی سپنج بیامد فرستاده با او بگفت که ای در تو را نیست جای نهفت بدو گفت بهرام با او بگوی که از در گذشتن مرا نیست روی همی از تو من خانه خواهم سپنج نیارم به چیزت از آن پس به رنج چو بشنید پویان بشد پیشکار به نزد براهام گفتین سوار همی زیدر امشب نخواهد گذشت سخن گفتن و رای بسیار گشت براهام گفتش که رو بیدرنگ بگویش که این جایگاهی است تنگ جهودی است درویش و شب گرسنه به خسبت همی بر برهنه به گفتند و بهرام گفت در سپنج نیابم بدین خانه آیت رنج بدین در به خسبم نجویم سرای نخواهم به چیزی دگر کرد رای براهام گفته ای نبرد سوار همی رنجه داری مرا خار خار به خسبی و چیزت به دزدت کسی از آن رنجه داری مرا تو بسی به خانه درا اگر جان تنگ شد همه کار بی برگ و بی رنگ شد به پیمان که چیزی نخواهی ز من ندارم به مرگاب چین و کفن هم امشب تو را و نشسته تو را خورش باید و نیست چیزی مرا گر این اسب سرگین و آب افگند و گر خشت این خانه را بشکند به شبگیر سرگینش بیرون کنی به روبی و خاکش به هامون کنی همان خشت را نیز تاوان دهی چو بیدار گردی ز خوابان بدو گفت بهرام پیمان کنم بر این رنج ها سر گروگان کنم فرود آمد و اسب را با لگام ببست و براهخت تیغ از نیام. نمت زین بگسترد و بالینش زین بخفت و دو پایش کشان بر زمین. جهود آن در خانه از پس ببست، بیاورد خان و بخوردن نشست. از آن پس به بهرام گفت ای سوار، چو این داستان بشنوی یاد دار، به گیتی هران کس که دارد خورد، سوی مردم بی نبا ننگرد. بدو گفت بهرام که این داستان شنیدستم از گفته باستان. شنیدم به گفتار و دیدم کنون که برخاندی از گفته رهنمون. می آورد چون خورده شد نان جهود از آن می برا شادمانی فزود. خروشید که ای رنج دیده سوار بر این داستان کهن که گوش دار، که هر کس که دارد دلش روشن است درم پیش او چون یکی جوشن است کسی کو ندارد بود خوش کلب چنان چون توی گرسن نیم شب بدو گفت بهرام که این بس شگفت به گیتی مرین یاد باید گرفت که از جام یابی بی نیک خنک میگسار و می و جام نیک تو از کوه خنجر برآورد حور گریزان شد از خانه بهرام گور بر آن چرمه ناچران زین نهاد چه زین از برش خشک بالین نهاد بیامد براهام گفت ای سوار به گفتار خود بر کنون پایدار تو گفتی که سرگین این بارگی به جاروب روبم به یک بارگی کنون آنچه گفتی به رو ببر به رنجم ز مهمان بیداد کرد. به دو گفت بهرام شو پای کار بیاور که سرگین کشد بر کنار. ده هم زر که تا خاک بیرون برد و از این خانه تو به هامون برد. به دو گفت من کس ندارم که خاک بروبد برد ریزدن در مقاک. تو پیمان که کردی به کجی مبر، نباید که خانمت بیداد گرد. چو بشنید به را مزو این سخن یکی تازندی شفگند بون. یکی خوب دستار بودش حریر، به موز درون پرز مشک و عبیر، برون کرد و سرگین به دو کرد پاک بینداخت با خاک اندر مقاق به را گفت کی پارسا گر آزادیم بشنود پادشا تو را از جهان بینیازی دهد بر مهتران سرفرازی دهد برفت و بیامد به ایوان خیش همه شب همی ساخت در مان خیش پرندیش آن شب به ایوان بخفت بخندید و آن راز با کس نگفت شبگیر چون تاج بر سر نهاد سپه را سراسر همه بار داد بفرمود تا لنبک آب کش بشد پیش او دست کرده بکش ببردند زیبان براهام را جهود بدندیش و کام را چو در بارگه رفت بنشاندند یکی پاک مرد را خواندند. بدو گفت رو بارگی ها ببر نگر تا نباشی به جز دادگر به خان براهام شو برگزار نگر تا چه بینی نهاده بیار بشد پاک دل تا به خان جهود همه خانه دیباب و دینار بود ز پوشیدنی هم ز گستردنی ز افگندنی و پراگندنی یکی کاروان خانه بود و سرای که از آن خانه بیرون نبودیش جای ز در روز یاقوت و هر گوهری ز هر بدری بر سرش افسری که دانند موبد مران را شمار ندانست کردن به بس روزگار فرستاد موبد دانجا سوار شطور خواست از دشت جهرم هزار. همه بار کردند و دیگر نماند، همین شاد دل کاروان را براند. چو بانگ درا آمد از بارگاه، بشد مرد بینا بگفتن به شاه که گوهر فزون زین به تو نیست، همان مانده خروار باشد دویست. بماندن در آن شاه ایران شگفت ز راز دل اندیشه ها برگرفت که چندین بورزید مرد جهود چو روزی نبودش ز ورزش چه سود از آن صد شطوروار زر و درم ز گستردنی ها و از بیش و کم جهاندار شاه هاب کش را سپرد بشد لندک از راه گنجی ببرد. از آن پس دراهام را خواند و گفت که ای در کمی گشته با خاک جفت. چه گویی که پیغمبرت چند زیست چه بایست چندی به زشتی گریست؟ سوار آمد و گفت با من سخن از آن داستانهای گشت کهن که هر کس که دارد فزونی خورد کسی کو ندارد همی پژمرد کنون دست یازان ز خوردن بکش ببین زین سپس خوردن آب کش ز سرگین و زربفت و دستار و خشت بسی گفت با سفل مرد کنشت درم داد ناپاک دل را چهار به دو گفت چین را تو سرمایه دار. سزا نیست زین بیش در مرد تو را. درم مرد درویش را سر تو را. به ارزانیان داد چیزی که بود. خروشان همی رفت مرد جهود. چو یوز شکاری به کار آمدش. به جنبید و رای شکار آمدش. یکی باره ای تیز رو برنشست به هامون خرامید بازی به دست. یکی بیشه پیش آمدش پر درخت نشستنگه مردم نیک بخت. به سام بهشتی یکی سبز جای ندیدن درو مردم و چار پای چنین گفت چین جای شیران بود همان رزمگاه دلیران بود کمان را به کرد مرد دلیر پدید آمدن در زمان نر شیر یکی نعره شیر چون در رسید بزد دست شاه و کمان در کشید بزد تیر و پهلوش با دل بدوخت دل شیر ماده به دوبر بسوخت. همان ماده آهنگ بهرام کرد، به قرید و چنگش به اندام کرد. یکی تیغ زد بر میانش سوار فرو ماند جنگی در آن کارزار. برون آمد از بیش مردی کهن زبانش گشاده به شیرین سخن. کجا نام او مهر بود از آن زخم شمشیر او شاد بود یکی مرد دهقان یزدان پرست بدان بیشه بودیش جای نشست چو آمد بر شاه ایران فراز بر او آفرین کرد و بردش نماز بدو گفت که ای مهتر نامدار به کام تو با دختر روزگار یکی مرد دهقان ای پاک رای خداوند این جاو و کشت و سرای خداوند گاو و خر و گوسفند ز شیران شده بد دل و مستمند کنونی زد این کار بر دست تو برآورد بر قبضه و شست تو زمانی در این بیشه آیی چنین بباشی به شیر و می و انگبین بره هست چندان که باید بکار درختان بارابر و ساگدار فرود آمد از بار بهرام شاه همی کرد زان بیشه جایی نگاه که باشد زمین سبز و آب روان چنان چون بود جای مرد جوان بشد مهر بنداد و رامشگران بیاورد چندی زده مهتران و سی گوسفندان فربه بکشت بیامد یکی جام زرین به مشت چون نان خورده شد جامهای نبید نهادند پیشش گل و شنبلید چو شد مهر بنداد شادان زمی به بهرام گفته گب به نیک پی چنان دان که ماننده ای شاه را همان تخت زرین و همگاه را به دو گفت بهرام کاری رواست نگارنده بر چهرها پادشاست چنان آفریند که خواهد همی مران را گزیند که خواهد همی اگر من همین نیک مانم به شاه تو را دادم این بیشه و جایگاه به گفتین و زان جایه برنشست به ایوان خرم خرامید مست به خفتان شب تیره در بوستان همی یاد کرد از لب دوستان چو بنشست می خواست از بام داد بزرگان لشکر برفتند شاد بیامد همان گه یکی مرد مه ورا میوه آورد چندی زده شطور بارها نار و سیب و بهی ز گل دسته ها کرده شاهنشهی جهاندار چون دید بن باختش میان یلان پایه ساختش همین مه که با میوه و بوی بود ورا پهلوی نام کبروی بود به روی جهاندار جام نبید دو من را به یک بار اندر کشید چو شد مرد خرم ز دیدار شاه از آن نامداران و آن جشنگاه یکی جام دیگر پر از می بلور به دل شندر افتاد زان جام شور ز پیش بزرگان بیازید دست بدان جام می تاخت و بر پای جست به یاد شهنشاه بگرفت جام منم گفت میخار کبروی نام به روی شهنشاه جام نبید چو من در کشم یار خواهم گزید به جام اندرون بود می پنج من خورم هفت از این بر سر انجمن پس آنگه سوی ده روم من به هوش ز من نشنود کس به مستی خروش چنان هفت جام پر از می بخرد از آن می پرستان برآورد گرد به دستوری شاه بیرون گذشت که داند که می در تنش چون گذشت و از آن جای خرم بیامد به دشت چو در سینه مرد می گرم گشت برانگیخت از پز گروه ز هامون همی تاخت تا پیش کوه فرود آمد از بار جایی نهفت یله کرد و در ساگه کوه خوفت ز کوه اندر آمد کلاغ سیاه دو چشمش بکندن در آن خوابگاه همی تاختند از پسندر گروه و را مرده دیدند بر پیش کوه. دو چشمش ز سر کنده زاغ سیاه، برش اسب او ایستاده به راه. بر او ترانش خروشان شدند، و زن مجلس و جام جوشان شدند. چو بهرام برخواست از خوابگاه، بیامد بر او یکی نیک خواه، که کبروی را و چشم روشن کلاغ زمستی مستی بکنده است در پیش راغ. رخ شهریار جهان زرد شد ز تیمار کبروی پردرد شد. همان گه برآمد ز درگه خروش که ای نام داران با فرهوش. حرام است می در جهان سر به سر. اگر زیر دست است گر نام بر. بر. این گونه بگذشت سالی تمام همی داشتی هر کسی می حرام. همان شه چون مجلس بیاراستی، همان نامه باستان خواستی. چنین بود تا کودکی کفش گر زنی خواست با چیز و نام و گوهر. نبودش در آن کار ابزار سخت همی زار بگریست مامش زبخت همانا نهان داشت لختی نبید پسر را بدان خانه اندر کشید به پور جوان گفت چین هفت جام بخور تا شوی ایمن و شاد کام مگر بشکنی امشبان مهر تنگ کلنگ از نمد کی کند کان سنگ بزد کفش گر جام می هفت و هشت همان در زمان ناتشش سخت گشت جوان مرد را جام گستاخ کرد بیامد در خانه سوراخ کرد و آن جایه شد به درگاه خیش شده شادل دل یافت راه خیش. چنان بود که از خانه شیران شاه یکی شیر بکس است و آمد به راه. از آن می همی کفشگر مست بود. به دیده ندید چه بایست بود. به شد تیز و بر شیر قرآن نشست. بیازید و بگرفت گوشش به دست بران شیر قران پسر شیر بود جوان از بر و شیر در زیر بود همین شد دوان شیروان چون نوند به یک دست زنجیر و دیگر کمند چون شیربان جهاندار شاه بیامد ز خانه بدان جایگاه یکی کفش گردید بر پشت شیر نشسته چو برخر سواری دلیر. بیامد دوان تا در بارگاه دلیر اندر آمد به نزدیک شاه. به گفتان دلیری که از او دیده بود، به دیده بدیدان چه نشنیده بود. جهاندار زان در شگفتی بماند، همه موبدان و ردان را بخواند. به موبت چنین گفت که این کفشگر نگه کن که تا از که دارد گوهر. همان مادرش چون سخن شد دراز، دوان شد بر شاه و بکشاد راز. نخست آفرین کرد بر شهریار که شادان به زیتا بود روزگار. چنین گفت که این نور رسیده به یکی زن گزین کرد و شد کت خدای به کارن در اون نایج سوست بود دلش گفتی از سوست خود راست بود بدادم دادم سجام نبیدش نهان که ماند کس از تخم او در جهان همان در زمان لل گشتش رخان نمد سر برآورد و گشت استخان نژادش نبود جز سه جام نبید که دانست کین شاه خواهد شنید بخندید زان پیرزن شاه گفت که این داستان را نشاید نهفت به موبت چنین گفت که اکنون نبید حلال است می خاره باید گزید که چندان خورد می که بر نرشیر نشیند نیارد ورا شیر زیر نه چندان که چشمش کلاغ سیاه همی برکند رفته از نزد شاه خروشی برآمد همان گهز در که ای پهلوانان زرین کمر به اندازه بر هر کسی می خرید به آغاز و فرجام خود بنگرید چون میتان به شادی بود رهنمون بکوشید تا تن نگردد زبون. بیامد سوم روز شبگیر شاه سوی دشت نخچیرگه با سپاه. به دست چپش هرمز کت خدای سوی راستش موبد پاک رای. برو داستانها همی خواندند ز جم و فریدون سخن راندند. سگ و یوز در پیش و شاهین و باز همی تا به سر برد روز دراز چو خورشید تابان به گنبد رسید به جایی پی گور و آهو ندید چو خورشید تابان درم ساز گشت ز نخچیرگه تنگ دل باز گشت به پیش اندر آمد یکی سبز جای بسی اندر او مردم و چهارپای از آن ده فراوان به راه آمدند، نظاره به پیش سپاه آمدند. جهاندار پر خشم و پرتاب بود، همی خواست کاغت بدان ده فرود. نکردند زیشان کسی آفرین، تو گفتی ببستان خران را زمین، از آن مردمان تنگ دلگشت شاه، به خوبی نکردن در ایشان نگاه. به موبد چنین گفت که این سبز جای پر از خانه و مردم و چار پای، کنام دد و دام و نخچیر باد، به جوگن در اون آب چون قیر باد. بدانست موبد که فرمان شاه چه بود. آن سوی ده شد زرا. به دیشان چنین گفت که این سبز جای پر از خانه و مردم و چار پای. خوش آمد شاه بهرام را یکی تازه کردن در این کام را. دگر گفت موبت بدان مردمان که جاوید دارید دل شادمان شما را همه یک سره کرد مه بدان تا کند شهره این خوب ده. بدین ده زن و کودکان مهترند، کسی را نباید که فرمان برند. بدین ده چه مزدور و چه کت خدای به یک راه باید که دارند جای. زن و کودک و مرد جمله مهید، یکا یک، همه کت خدای دهید خروشی برآمد ز پرمای ده ز شادی که گشتند هموار مه زن و مرد از آن پس یکی شد به رای پرستار و مزدور با کت خدای چون ناباک شد مرد برنا به ده بریدند ناگه سر مرد مه همه یک به دیگر برا میختند به هر جای بیراه خون ریختند چو برخاست زان روستا رست خیز گرفتند ناگاه از آن ده گریز بماندند پیران ابي پا و پر بشد آلت ورزش و ساز و بر همه ده به ویرانی آورد روی درختان شده خشک و بی آب جوی شده دشت ویران و ویران سرای رمیده از او مردم و چارپای تو یک سال بگذشت و آمد بهار بران ره به نخچیر شد شهریار بران جای آباد خرم رسید نگه کرد و بر جای بر ده ندید درختان همه خشک و ویران سرای همه مرز بی مردم و چار پای. دل شاه بهرام ناشاد گشت، ز یزدان به ترسید و پرداد گشت. به موبت چنین گفت که ای روز به دریغ است ویران چنین خوب ده. برو تیز و آباد گردان به گنج، چنان کن که از این پس نبینند رنج. ز پیش شاهنشاه موبد برفت از آنجا به ویران خرامید تفت ز برزن همی سوی برزن شتافت به فرجام بیکار پیری بیافت فرود آمد از بار بنواختش بر خیش نزدیک بنشاختش بدو گفت چی خاجه سال خرد چنین جای آباد ویران که کرد؟ چنین داد پاسخ که یک روزگار گذر کرد بر بوم ما شهریار. بی آمد یکی بی خرد موبدی از آن نامداران بی بر بدی. به ما گفت یک سر همه مهترید. نگر تا کسی را به کس نشمرید. ده گفتین و این ده پراشوب گشت. پر از غارت و کشتن و چوب گشت. که یزدان ورا را یار بنداز باد، غم و مرگ و سختی بر او تازه باد. همه کار اینجا پر از تیرگی است، چنان شد که بر ما بباید گریست. از این گفته پر درد شد روز به، بپرسید و گفت از شما کیست مه؟ چنین داد پاسخ، که مهتر بود به جایی که تخم گیا بر بود. به دو روز به گفت مهتر تو باش، بدین جای ویران به سر بر تو باش. ز گنج جهاندار دینار خواه، هم از تخم و گاب و خر و بار خواه. بکش هر که بیکار بینی بده ده، همه کهترانند یک سر تو مه. بدان موبد پیش نفرین مکن، نبر آرزو راندو این سخن. اگر یار خواهی ز درگاه شاه فرستند چندان که خواهی بخوا. چو بشنی پیر این سخن شاد شد، زندوه دیرین آزاد شد. همانگه سوی خانه شد مرد پیر، بیاورد مردم سوی آبگیر، زمین را به آباد کردن گرفت همه مرزها را سپردن گرفت ز همسایگان گاو و خر خواستند همه دشت یک سر بیاراستند خود مرزداران بکوشید سخت بکشتند هر جای چندی درخت چو یک برزن نیک آباد شد دل هر که دیدندران آن شاد شد از آن جای هر کس که بگریختی به مژگان همی خون فرو ریختی چو آگاه یا ز آباد جای هم از رنج این پیر سرکت خدای یکا یک سوی ده نهادند روی به هر برزن آباد کردند جوی همان مرغ و گاو و خر و گوسفند یکا یک برافزود بر کشت مند درختی به هر جای هر کس بکشت شدان جای ویران چو خرم بهشت به سالی سه دیگر بیاراست ده بر آمد ز ورزش همه کام مه چو آمد به هنگام خرم بهار سوی دشت نخچیر شد شهریار عبا موبدش نام او روز به چو هر دو رسیدند نزدیک ده نگه کرد فرخنده بهرام گور جهان دید پرکشت مند و سطور براورد ها خای بلند همه راغ و هامون پر از گوسفند همه راغ آب و همه دشت جوی همه ده پر از مردم خوب روی پراگنده بر کوه و دشتش بره بهشتی شده بوم او یک سره به موبت چنین گفت که ای روز به چه کردی که ویران بودین خوب ده پراگنده زو مردم و چار پای چه دادی که آباد کردند جای به دو گفت موبت که از یک سخن به پای آمد این شارستان کهن همان از یک اندیش آباد شد دل شاه ایران از این شاد شد مرا شاه فرمود که این سبز جای به دینار گنجن آور به پای به ترسیدم از کردگار جهان نکوهیدن از کهتران و مهان بدیدم چو یک دل دو اندیشه کرد، زهر دو برآورد ناگاه گرد. همان چون به یک شهر دو کت خدای بود، بوم ایشان نماند به جای. برفتم بگفتم به پیران ده، که ای مهتران بر شما نیست مه. زنان کت خدایند و کودک همان، پرستار و مزدورتان این زمان، چو مهتر شدندان که بودند که به خاک درآمد آمد سر مرد مه. به گفتار ویران شد این پاک جای نکوهش من دور و ترس از خدای. از آن پس بر ایشان ببخشود شاه برفتم نمودم دگرگونه راه یکی با خرد پیر کردم به پای، سخنگوی و با دانش و رهنمای، بکوشید و ویرانی آباد کرد دل زیر دستان بدان شاد کرد چون مهتر یکی گشت شد رای راست بی خوبی و کژی بکاست نهانی به دیشان نمودم بدی و زن پس گشادم در ایزدی سخن بهتر از گوهر نامدار چو بر جایه بر برندش بکار خرد شاه باید زبان پهلوان چو خواهی که بی رنج ماند روان دل شاه تا جاودان شاد باد ز کرجی و ویرانی آباد باد چو بشنید شاه سخن گفت زه سزاوار تاجی تو ای روز به ببخشید یک بدر دینار زرد بران پرهنر مرد بینند مرد. و را خلعت خسروی ساختند، سرش را به ابرندر افراختند. دگر هفته با موبدان و ردان به نخچیر شد شهریار جان. چنان بود که ماهی به نخچیرگاه همی بود میخاره و باسپاه. زنخچیر کوه و زنخچیر دشت گرفتن ز درگذشت اندر گذشت. سوی شهر شد شاد دل با سپاه، شب آمد به ره گشت گیتی سیاه. بزرگان لشکر همی راندند، سخنهای شاهنشهان خواندند. یکی آتشی دید رخشان ز دور برانسان که بهمن شاهنشاه بر روشنی بنگرید به یک سو دهی خرم آمد پدید یکی آسیادی در پیش ده نشسته پراگند مردان مه و از آن سوی آتش همه دختران یکی جشن ساخته برکران ز گل هر یکی بر سرش افسری نشسته به هر جای رامشگری همی چامه رزم خسرو زدند و از آن جایه هر زمان نو زدند همه ماهروی و همه جعدموی همه جام گوهر همه مشکموی به نزدیک پیش در آسیا به رامش کشیده نخی برگیا و از آن هر یکی دسته گل به دست ز شادی و از می شده نیم است. از آن پس خروش آمد از جشنگاه که جاوید ماناد بهرام شاه که با فر و برز است و با مهر و چهر بروی است بر پای گردان سپهر همی می چکد گویی از روی اوی همی بوی مشک آید از موی اوی شکارش نباشد جز از شیر و گور، از ایراش خانند بهرام گور. جهاندار کاباز ایشان شنید، انان را بپیچید و زان سو کشید. چو آمد به نزدیکی دختران نگه کرد، جای از کران تا کران، همه دشت یک سر پر از ماخ دید، به شهر آمدن، راه کوتاه دید بفرمود تا میگساران ز راه میارند و میخاره نزدیک شاه گسارنده آورد جام بلور نهادند بر دست بهرام گور از آن دختران آن که بد نام دار برون آمدند از میانه چهار یکی مشک نام و دگر سیسنک یکی نام نار و دگر سوسنک بر شاه رفتند با دست بند به رخ چون بهار و به بالا بلند یکی چامه گفتند بهرام را شهنشاه با دانش و نام را زهر چار پرسید بهرام گور از ایشان به دل شندر افتاد شور. که ای گل رخان دختران کید و زین افروختن بر یکی گفت که ای سر بالا سوار به هر چیز ماننده شهریار. پدرمان یکی آسیابان پیر بدین کوه نخچیر گیرد به تیر. بیاید همانا چو شب تیره شد، و را دیده از تیرگی خیره شد. همان در زمان آسیابان زکوه بیاورد نخچیر خود با گروه. چو بهرام را دید رخ را به خاک به آن پیر آزاد پاک. یکی جام زرین بفرمود شاه بدان پیر دادن که آمد ز راه به گفت که این چار خورشید روی چه داری چو هستند هنگام شوی و رو پیرمرد مرد آفرین کرد و گفت که این دختران مرا نیست جفت رسیده بدین سال دوشیزند به دوشیزگی نیز پاکیزند ولی کن ندارند چیزی فزون نگوییم زین بیش چیزی کنون دو گفت بهرام چین هر چهار به منده و زین بیش دختر مکار چنین داد پاسخ و را پیرمرد که از این در که گفتی سوار مگرد نجاه است ما را نه بوم و نبر نسیم و سرای و نگا و نخر بدو گفت بهرام شاید مرا که بی چیز ایشان بباید مرا بدو گفت هر چهار جفت تو اند پرستارگان نهفت تو اند به عیب و هنر چشم تو دیدشان بدین سان که دیدی پسندیدشان بدو گفت بهرام کین هر چهار پذیرفتم از پاک پروردگار بگفتین و از جای بر پای خواست به در آبای بالای خواست بفرمود تا خادمان سپاه برندان بوتان را به مشکوی شاه سپاه هندر آمد یکا یک زدشت همه شب همی دشت لشکر گذشت فرو ماند زن آسیابان شگفت شب تیره اندیش اندر گرفت. به زن گفت که این نامدار چماه بدین برز و بالا و این دستگاه شب تیره بر آسیا چون رسید. زنش گفت که از دور آتش بدید. بر آواز این رامش دختران زمستی میاورد و رامشگران چنین گفت پس آسیابان بزن که ای زن مرا داستانی بزن که نیکیست پرجام این این گربدی زنش گفت کاری بود ایزدی نپرسید چون دید مرد از نژاد نه از خاسته بر دلش بود یاد دروی زمین بر همی ماه جوست نه دینار و نه دختر شاه جوست. بطارا ببیند چو ایشان به چین گسسته شود بر بطان آفرین. بر این گونه تا شید بر پشت راغ برآمد جهان شد چو روشان چراغ. همی رفت هر گونه ای داستان چه از بد نژاد و چه از راستان. چو شب روز شد مهتر آمد به ده بدین پیر گفتا که ای روز به به بالین تا آمد شب تیره بخت به بار آمدان سبز شاخ درخت شب تیرگون دوش بهرام شاه همی آمد از دشت نخچیرگاه نگه کرد این جشن و آتش بدید انان را به پیچید و زین سو کشید. کنون دختران تو جفت ویند به آرا من در نهفت ویند. بدان روی و آن موی و آن راستی همی شاه را دخترا راستی شهنشاه بهرام داماد توست به هر کشوری زین سپس یاد توست تو را داد این کشور و مرز پاک مخورغم که رستی ز اندوه و باک به فرمای فرمان که پیمان تو راست همه بندگانیم و فرمان تو راست کنون ما همه کهتران تو ایم چه کهتر همه چاکران تو ایم به دو و زن خیره ماند همی هر یکی نام یزدان بخواند چنین گفت مهتر که آن روی و موی ز چرخ چهارم خورا برد شوی. دگر هفته آمد به نخچیرگاه خود و موبدان و ردان سپاه. بیامد یکی مرد مهتر پرست چو باد دمان با گرازی به دست، بپرسید مهتر که بهرام شاه کجا باشدن در میان سپاه. بدو گفت هر کس که تو شاه را چجویی نگویی به ما راه را. چنین داد پاسخ که تا روی شاه نبینم نگویم سخن با سپاه. بدو گفت موبد چه باید بگوی تو شاه جهان را ندانی به روی. بر شاه بردند جوینده را چنان دانشی مرد گوینده را بیامد چو بهرام را دید گفت که با تو سخن دارم در نهفت انان را بپیچید بهرام گور ز دیدار لشکر برون راند دور بدو گفت مرد جهان دیده شاه به گفتار من کرد باید نگاه. بدین مرز دهقانم و کت خدای، خدای برابوم و ورز و سرای. همی آب بردم بدین مرز خیش که در کار پیدا کنم عرض خیش. چو بسیار گشت آب گستاخ شد، میان یکی مرز سوراخ شد. شگفتی خروشی به گوش آمدم که از آن بیم جای خروش آمدم. همی اندران جای آواز سنج خروشش همی ره نماید به گنج. چو بشنید بهرام مانجا کشید. همه دشت پر سبز و آب دید. بفرمود تا کارگر با گراز بیارند چندیز راه دراز. فرود آمد از بار شاه بلند، شراعی زدند از بر مند شب آمد، جوان شمعی افروختند، به هر جای آتش همی سوختند. ز دریا چو خورشید برزد درفش، چون مسغول کردین سرای بنفش، زهر سو برفتند کاریگران شدند انجمن چون سپاهی گران. زمین را به کندن گرفتند پاک، شدن جای هامون سراسر مغاک. زکندن چو گشتند مردم سطوح، پدید آمد از خاک چیزی چو کوه، یکی خانه ای کرده از پخت خشت به ساروج کرده به سام بهشت. کننده تبرزد زد همی از برش پدید آمد از دور جای درش. چون موبد به در به در ابا او یکی ایرمانی دگر یکی خانه دیدند پهن و دراز برآورده بالای او چند باز زه زر کرده بر پای دو گاو میش یکی آخری کرده زرینش پیش زبرجد به آخر درون ریخته به یاقوت سرخ اندر آمیخته چو دو گاو گردون میانش توهی شکمشان پر از نار و سیب و بهی میان بهی در خوشاب بود که هر دانه قطری آب بود. همان گاو را چشم یا بود. ز پیری سر گاو فرتود بود. همه گرد بر گرد او شیر و گور، یکی دیده یا و دیگر بلور. تزربان زرین و تابوس زر، همه سینه و چشم هاشان گهر چو دستور دیدان بر شاه شد به رای بلند افسر ماه شد به نرمی به شاه جان گفت خیز که آمد همی گنج ها را جهیز یکی خانه گوهر آمد پدید که چرخ فلک داشت آن را کلید بدو گفت بنگر که بر گنج نام نویسد کسی کش گنج کام نگه کن بدان گنج تا نام کیست گرا گندن او به ایام کیست بیا آمد سر موبدان چون شنید بر آن گاو بر مهر جمشید دید به شاه جهان گفت کردم نگاه نوشته است بر گاو جمشید شاه به دو گفت شاهی سر موبدان به هر کار داناتر از بخردان ز گنجی که جمشید بنهاد پیش چرا کرد باید مرا گنج خیش هران گنج کان جز به شمشیر و داد فراز آن پادشاهی مباد به ارزانیان ده همه هرچه هست مبادا که آید به ما بر. شکست اگر نام باید که پیدا کنیم به داد و به شمشیر گنجا گنیم نباید سپاه مرا بهر زین نه تنگ است بر ما زمان و زمین فروشید گوهر به زر و به سیم زن بیوه و کودکان یتیم توهید است مردم که دارند نام گسست دل از نام و آرام و کام زویران و آباد گرد آورید از آن پس یکا یک همه بشمرید ببخشید دینار گنج و درم به مزد روان جهاندار جم از آن ده یکان را که بنمود راه همین شاه جست از میان سپاه. مرا تا جوان باشم و تندرست، چرا بایدم گنج جمشید جست؟ گو هر, هر که بستاند از جمشید، بگیتی مبادش به نیکی امید. چو با لشگرم تن به رنج ز روم و ز چین نام و گنج مرا اسب شب دیز و شمشیر تیز نگیرم فریب و ندانم گریز و از آن جایگه شد سوی گنج خیش که گرد آورید از خی و رنج خیش بیاورد گردان کشورش را درم داد یک سال لشکرش را یکی بزمگه ساخت چون نوبهار بیا راست گوهرنگار می لعل رخشان به جام بلور چو شد خرم و شاد بهرام گور به یاران چنین گفت که ای سر کشان شنیده ز تخت بزرگی نشان ز هوشنگ تا نوزر نامدار کجا زافریدون بدو یادگار بر این هم نشان تا سر قباد که تاج فریدون به سر برنهاد ببینید تازان بزرگان که ماند بر ایشان به جز آفرین را که خواند چو کوتاه شد گردش روزگار سخن ماند زان مهتران یادگار که این را منش بود و آن را نبود یکی را نکوهش دگر را ستود یکا یک به نوبت همه بگذریم سزد گر جهان را به بد نسپریم چرا گنج آن رفتگان آوریم و گر دل به دینارشان گستریم نبندم دلن در سرای سپنج ننازم به تاج و نیازم به گنج چو روزی به شادی همی بگذرد خردمند مردم چرا غم خورد هر کس که از این زیر دستان ما ز دهقان و از در پرستان ما بنالد یکی کهتر از رنج من مبادا سر و افسر و گنج من یکی پیر بود نام او ماهیار شده سال او بر صد و شست و چار چو آواز بشنید بر پای خواست چنین گفت که مهتر داد و راست چنین یافتم از فریدون و جم و از آن نام هر بیش و کم چطور شاه نمشه است کس در جهان نکس این شنید از کهان و مهان به هنگام جم چون سخن راندند و را گنج گاوان همی خواندند چو گنجی پراو گنده ای در جهان میان کهان و میان مهان دلت گر به درهای دریاستی ز دریا گوهر موج برخواستی ندانست کس در جهان کان کجاست به خاک است گر در دم اژدهاست تو چون یافتی ننگریدی به گنج که ننگ آمدت این سرای سپنج. به دریا همانا که چندین گوهر به دیده ندیده است کس بیشتر. به درویش بخشیدی این گوهران همان گاو گوهر کران تا کران. پس از رفتنت نام تو زنده باد. تو آباد و پیروز و بخت از تو شاد. وزی دفتر خسروان زین سخن سیه گردد و هم نیاید ببن. به روز سدیگر برون رفت شاه، عبا لشکر و ساز نخچیرگاه. بزرگان ایران ز بحر شکار به درگاه رفتند سیصد سوار. عبا هر سواری پرستند سی ز ترک و ز رومی و از پارسی. پرستنده سیصد ز ایوان شاه برفتند با ساز نخچیرگاه. ز دیبا بیا راست صد شطر رکابش همه زر و پالانش در. ده و شطر نشستنگه شاه را به دیبا بیا راست گاه را. به پیشان را در آراست هفت پیل بر او تخت پیروزه هم رنگ نیل همه پایه تخت زر و بلور نشستنگه شاه بهرام گور ابا هر یکی تیغ زن صد غلام به زرین کمرها و زرین ستام صد اشتر بود از بحر رامشگران همه بر سرا و نفسر از گوهران ابا بازداران صد و شست باز دوصد چرغ و شاهی نگردن فراز پسندر یکی مرغ بودی سیاه گرامی تران بود بر چشم شاه سیاهی به چنگ و به منغار زرد چو زر درخشنده بر لاج برد همی خاند شاه تغرا به نام دو چشمش به رنگ پر از خون دو جام که خاقان چینش فرستاده بود یکی تخت با تاج بیجاده بود یکی توغ زرین زبرجت نگار چهل یاره و سی و شش گوشوار شطربار سیصد ترایف زچین چین فرستاد و یاقوت سیصد نگین پس بازداران صد و شست یوز ببردند با شاه گیتی فروز بیا راست توق یوز از گوهر به دو اندرف گند زنجیر زر بیامد شهنشاه زینسان به دشت همی تاجش از مشتری برگذشت هران کس که بودند نخچیر جوی سوی آب دریا نهادند روی جهاندار محرام هر هفت سال بدان آب رفتی به فرخنده فال چو لشکر به نزدیک دریا رسید شهنشاه دریا پر از مرغ دید بزد تبل و تغرا شدن در هوا شکیبا نبود مرغ فرمان روا زبون بود چنگال او را کلنگ شکاری چون نخچیر بود و پلنگ سرانجام گشت از جهان ناپدید کلنگی به چنگ آمدش بردمید بپرید بر سال تیر از کمان یکی بازدار از پسندر دمان دل شاه گشت از پریدنش تنگ همی تاخت از پس به آواز زنگ. یکی باغ پیشن در آمد فراخ، براورده از گوشه باغ کاخ. بشد تازیان با تنی چند شاه، همی بود لشکر به نخچیرگاه. چو بهرام گورن در آمد به باغ، یکی جای دید از برش تند راغ. میان گلستان یکی آبگیر برو بر نشسته یکی مرد پیر. زمینش به دیبا بیا راسته، همه باغ پربنده و خاسته. سه دختر بر او نشسته چو آج، نهاده به سر بر ز پیروز تاج. به رخ چون بهار و به بالا بلند به ابرو کمان و به گیسو کمند یکی جام بر دست هر یک بلور به دیشان نگه کرد بهرام گور ز دیدارشان چشم او خیره شد ز باز و ز تغرا دلش تیره شد چو دهقان پرمای او را بدید رخ او شد از بیم چون شنبلید. خردمند پیری و برزین به نام، دل او شد از شاه ناشاد کام. برفت از بر حوز برزین چو باد، بر شاه شد خاک را بوس داد. چنین گفت که ای شاه خورشید چهر به کام تو گرداد گردان سپهر، نیارمت گفتن که ای در به ایست، بدین مرز من با سواری دویست، سر و نام برزین براید به ما اگر شاد گردد، بدین باغ شاه. به برزین چنین گفت شاه جهان، که امروز تغرا شد از من نهان، دلم شد از آن مرغ گیرنده تنگ که مرغان چو نخچیر بود او پلنگ چنین پاس و خابرد برزین به شاه که اکنون یکی مرغ دیدم سیاه. عبازنگ زرین تنش همچو قیر همان چنگ و منغار او چون زریر. بی آمد بران گوزبون برنشست بی آید هم به بختت به دست. همان گه یکی بنده را گفت شاه که رو گوزبون کن سراسر نگاه. بشد بنده چون باد و آواز داد که هموار شاه جهان باد شاد که تغرا به شاخی برآویخت است کنون بازدارش بگیرد به دست چو تغرا پدید آمدان پیر گفت که ای بر زمین شاه بیار و جفت پی مرزبان بر تو فرخنده باد همه تاجداران تو را بنده باد. بدین شادی اکنون یکی جام خواه، چو آرام دل یافتی کام خواه. شهنشاه گیتی بران آب گیر، فرود آمد و شادمان گشت پیر. بیامد همان گاه دستور اوی، همان گنجداران و گنجور اوی، بیاورد برزین می سرخ و جام نخستین ز شاه جهان برد نام. بیاورد خان و خورش ساختند، چو از خوردن نان بپرداختند، از آن پس بیاورد جامی بلور نهادند بر دست بهرام گور. جهاندار بهرام بستد نبید، از اندازه خط برتر کشید. چو برزین چنان دید برگشت شاد بیامد به هر جای خم می نهاد. چو شد مست برزین بدان دختران چنین گفت که پرخرد مهتران. بدین باغ بهرام شاه آمده است، نگردن کشی با سپاه آمده است. هلا چامه پیش آوری چام گوی، تو چنگ آوری دختر ماه روی. برفتند هر سه به نزدیک شاه نهادند بر سرز گوهر هر کلا. یکی پای کوب و دگر چنگ زن، سه دیگر خوش آباز لشکر شکن. به آواز ایشان شهنشاه جام زباده توهی کرد و شد شاد کام. به گفت که این دختران کی که با تو بدین شادمانی زیند. چنین گفت برزین که ای شهریار مبیناد بی تو کسی روزگار چنان دان که این دلبران منند پسندیده و دختران منند یکی چامگوی و یکی چنگ زن سیم پای کوبت شکن بر شکن چهارم به کردار خرم بهار بدین سان که بیند همی شهریار بدان چامزن گفت که ای ماه روی به پرداز دل چامه شاه گوی. بوتان چامه و بو چنگ پرداختند یکا یک دل از غم به پرداختند. نخستین شهنشاه را چامه گوی چنین گفت که ای خسرو به ماه روی نمانی مگر بر فلک ماه را به شادی همان خسرو به گاه را. به دیدار ماهی و بالای ساج بنازد به تو تخت شاهی و تاج خنک آنکه شبگیر بینت روی خنک آنکه یابد زموی تو بوی میان تنگ چون شیر و بازو ستبر همی فر تاجت براید به ابر به گلنار ماند همی چهره تو به شادی بخندد دل از مهر تو دلت همچو دریا و رایت چو ابر شکارت نبینم همی جز و جبر. همی موش کافی به پیکان تیر همی آب گردد ز داد تو شیر سپاهی که بیند کمند تو را همان بازوی زورمند تو را بدرد دل و مغز جنگاوران وگر چند باشد سپاهی گران چون چامه بشنی بهرام گور بخوردان گران سنگ جام پلور بدو گفت شاو هی سرف راز مرد چشید گیتی بسی گرم و سرد نیابی تو داماد بهتر زمن یا به شهریاران سر انجمن به منده تو این هر سه دخترت را به کیوان برافراز اخترت را, را. به دو گفت برزین که ای شهریار به تو شاد با دام یوم گسار که یار است گفتین خودن در جهان که دارد چنین زهره اندر نهان مرا گر پذیری به سان رهی که بپرستم این تخت شاهن شهی پرستش کنم تاج و تخت تو را همان فر و آورنگ و بخت تو را همان این سه دختر پرستنده اند به پیش تو بر پای چون بنده اند. پرستندگان را پسندید شاه به دانسان که از دور دیدش سماه به بالای ساجند و همرنگ آج سزاوار تختند و زیبای تاج پسانگاه گفتش به بهرام پیر که ای شاه دشمن کش و شیرگیر بگویم کنون هرچه هستم نهان و نیک با شهریار جان ز پوشیدنی همز گستردنی ز افگندنی و پراگندنی همانا شتربار باشد دویست به ایوان من بندگر بیش نیست همان یاره و توق و هم تاج و تخت که از آن دختران را بابد نیک بخت. زبرزین بخندید بهرام و گفت که چیزی که داری تو اندر نهفت به من تا بباشد همان جا به جای، تو با جام می سوی رامش گرای. به دو پیر گفت این سه دختر چو ماه به راه کی و مرس و هوشنگ شاه، تو را دادم و خاک پای تو اند، همه هر سه زنده به رای تو اند. مهین دخترم نام ماها فرید فرانک دوم و سیوم شنبلید. پسندیدشان شاه چون دیدشان زبان و زنان نیز بگذیدشان به برزین چنین گفت که این هر ما پسندید چون دید بهرام شاه. بفرمود تا مهد زرین چهار، بیارد زلشکر یکی نامدار چو هر سه مهن در اماری نشست ز رومی همان خادم آورد شست به مشکوی زرین شدند این سه ماه همی بود تا مست ترگشت شاه بدو گفت برزین که ای شهریار جهان دار و دانا و نیزه گذار یکی بنده ام تازیم شاه را نیایش کنم خاک درگاه را یکی بنده تازانه شاه را ببرد و بیا راست درگاه را سپه راز را ز سالار گردن کشان جز از تازیانه نبودی نشان چو دیدی کسی شاخ شیب دراز دوان پیش رفتی و بردی نماز همی بود بهرام تا گشت مست چو خرم شدن در اماری نشست بیامد به مشکوی زرین خیش سوی خانه انبراگی نخیش چو آمد یکی هفته آنجا ببود بسی خرد و بخشید و شادی نمود به هشتم بیامد به دشت شکار خود و روز به با سواری هزار. همه دشت یک سر پر از گور دید، ز قربان کمان کیان برکشید. دو زاغ کمان را به ذه برنهاد. زه بر نهاد، ز گزدان پیروزگر کرد یاد. بهاران و گوران شده جفت جوی، ز کشتن به روی در آورد روی. همی پوست کندی نزاناون از این ز خونشان شده لعل روی زمین همی بود بهرام تا گور نر به مستی جدا شد یک از یک دگر چو پیروز شد نر گور دلیر یکی مادر را اندر آورد زیر به زه داشت بهرام جنگی کمان بخندید چون گور شد شادمان بزد تیر بر پشت آن گور نر گذر کرد بر گور پیکان و پر نر و ماده را هر دو بر هم بدوخت دل لشکر از زخم او برفروخت ز لشکر هر کس که آن زخم دید بر آن شهریار آفرین گسترید که چشم بد از فر تو دور باد همه روزگاران تو سور باد. به مردی تو اندر زمان نوی که هم شاه و هم خسرو و هم گوی. و از آنجا برانگیخت شبرنگ را بدیدش یکی بیشه ی تنگ را. دو شیر جیان پیش آن بیشه دید کمان را به زه کرد و اندر کشید. بزد تیر بر سینه شیر چاک، گذر کرد تا پر و پیکان به خاک بر ماده شد تیز بکشاد دست بر شیر با گرد رانش ببست چنین گفت کان تیر بی پر بود نبود تیز پیکان او کر بود سپاهش همی خاندند آفرین که این نام ور شهریار زمین ندید و نبیند کسی در جهان چو تو شاه بر تخت شاهن شهان چو با تیر بیپر تو شیرفگنی پی کوه خاراز بن برکنی بدان مرغ در راند شاه زلشکر هران کس که بد نیک خواه یکی بیشه دیدند پرگوسفند شبانان گریزان زبیم گزند یکی سرشبان دید بهرام را بر او دوید از پی نام را بدو گفت بهرام چین گوسفند که آرد بدین جای ناسود مند بدو سرشبان گفت که شهریار زگیتی من آیم بدین مرغزار همین گوسفندان گوهر فروش به دشت در آوردم از کوه دوش توانگر خداوند این گوسفند بپیچد همی از نهی گزند به خروار با نام بر گوهر است همان زر و سیم است و هم زیور است ندارد جز از دختری چنگ زن سر جعد زلفش شکن بر شکن نخواهد جز از دست دختر نبید کسی مردم پیر از اینسان ندید اگر نیستی داد بهرام شاه مرو را کجا ماندی دستگاه شهنشاه گیتی نکوشد به زر همان موبدش نیست بیدادگر نگویی مرا که این ددان را که کشت که او را خدای جهان باد پشت بدو گفت بهرام چین هر دو شیر تبه شد به پیکان مرد دلیر چو شیران جنگی به کشتو برفت سواری سرفراز با یار هفت کجا باشد ایوان گوهر فروش؟ پدیدار کن راه و بر ما مپوش به دو سرشبان گفت زیدر برو دهی تازه پیش اندر آیت نو به شهر آید آواز زن جایگاه به نزدیکی کاخ بهرام شاه چو گردون به پوشد حریر سیاه به جشن آیدان مرد با دستگاه گریدون که باشد لختی درنگ به گوش آیدت نوش و آواز چنگ چو بشنید بهرام بالای خواست یکی جامعه خسروبارای خواست جدا شد ز دستور و از لشکرش همانا پر از آرزو شد سرش چنین گفت با موبدان روز به که اکنون شود شاه ایران به ده نشیند بدان خان گوهر فروش همه سوی گفتار دارید گوش بخواهد همان دخترش از پدر نهد بی گمان بر سرش تاج زر نیابد همی سیری از خفت و خیز شب تیره زو جفت گیرد گریز شبستان مرو را فزون از صد است شهنشاه زینسان که باشد بد است کنون نهصد و سی زن از مهتران همه بر سرا نفسر از گوهران ابا یاره و تاج و با تخت زر درفشان ز دیبای رومی گوهر شمرده است خادم به مشکوی شاه از ایشان یکی نیست بی دستگاه همی باج خواهد زهر مرز و بوم به سالی بریشان رود باج روم دریغان برو کتف و بالای شاه دریغان رخ مجلسارای شاه نبیند چون او کس به بالای و زور به یک تیر بر هم بدوزد دو گور تبه گردد از خفت و خیز زنان، به زودی شود سوست چون پرنیان. کند دیده تاریک و رخسار زرد، به تن سوست گردد، به لب لاج برد. زبوی زنان موی گردد سپید، سپیدی کند در جهان ناامید. جوان را شود گوش بالای راست، زکار زنان چند گونه بلاست به یک ماه یک بار آمیختن گرفزون بود خون بود ریختن همین بار از بحر فرزند را به باید جوان خردمند را چو افزون کنی کاهش افزون کند ز سستی تن مرد بی خون کند برفتند گویان به ایوان شاه یکی گفت خورشید گم کرد راه شب تیرگون گون رفت بهرام گور پرستنده یک تنزه بهر سطور چو آواز چنگن در آمد به گوش بشد شاه تا خان گوهر فروش همی تاخت باره به آواز چنگ سوی خان بازارگان بیدرنگ. بزد حلق را بر در و بار خواست. خداوند خورشید را یار خواست. پرستنده مهربان گفت کیست؟ زدن در شب تیره از بحر چیست؟ چنین داد پاسخ که شبگیر شاه بیامد سوی دشت نخچیرگاه بلنگید در زیر من بارگی از او باز گشتم به بیچارگی چنین اسب و زرین ستامی به کوی بدزدد کسی من شوم چارجوی جوی بیامد کنیزک به دهقان بگفت که مردی همی خواهد از ما نهفت همیگو یه از پی به زرین ستام به دزدند از ایدر شود کار خام چنین داد پاسخ که بکشای در به بهرام گفتند را ای پسر چو شاه اندر آمد چنان جای دید پرستنده هر جای بر پای دید چنین گفت که داد گر یک خدای به خوبی توبی بنده را رهنمای مبادا جز از داد آیین من مبادا و گردن کشی دین من همه کار و کردار من داد باد دل زیر دستان به ما شاد باد گر شود دانش و داد من پس از مرگ روشن بود یاد من. همه زیر دستان چو گوهر فروش بمانند با ناله چنگ و نوش. چو آمد به بالای ایوان رسید، زد در دختر میزبان را بدید چو دهقان برادید بر پای خواست بیامد خم آورد بالای راست بدو گفت شب بر تو فرخنده باد همه بدسگالان تو را بنده باد نهالی بیافگند و مسند نهاد ز دیدار او میزبان گشت شاد گران یه خانی بیاورد زود بر او خوردنی ها از آن سان که بود بیامد یکی مرد مهتر پرست بفرمود تا اسب او را ببست پرستنده را نیز خان خواستند یکی جای دیگر بیاراستند همان میزبان را یکی زیرگاه نهادند و بنشست نزدیک شاه به پوزش بیا راست پس میزبان به بهرام گفته گو مرزبان توی میهمانم در این خان من فدای تو بادا تن و جان من به دو گفت بهرام تیر شبان که یابد چنین تاز رو میزبان چون نان خورده شد جام باید گرفت به خواب خوش آرام باید گرفت به یزدان نباید بود ناسپاس دل ناسپاسان سپاسان بود پرحراس. کنیزک به برد آب دستان و تشت ز مهمان همی خیره گشت. چو شد دست شسته می و جام خواست. به می رامش و نام و آرام خواست. کنیزک بیاورد جامی نبید، می سرخ و جام و گل و شنبلید بیازید دهقان به جام از نخوست بخورد و به مشک و گلابش بشست به بهرام دادان دلارای جام به دو گفت میخاره را چیست نام همکنون بدین با تو پیمان کنم به بهرام شاهت گروگان کنم فراوان بخندید زو شهریار. به دو گفت نامم گشاس به سوار. منی در به آواز چنگ آمدم. نه از بهر جای درنگ آمدم. به میزبان گفت که این دخترم همی باسمان اندر آرد سرم. همو میگو است و هم چنگ زن، همان چامگوی است و لشکر شکند. دلارام را آرزو نام بود همو میگسار و, و دلارام بود به سر به سهی گفت بردار چنگ به پیش گشس با بابوی و رنگ بیامد بر پادشاه چنگ زن خرامان به سان بوت برهمند به بهرام گفته ای گزید سوار به هر چیز ماننده شهریار چنان دان که این خانه بر سور توست پدر میز با است و گنجور توست شبان سیه بر تو فرخنده باد سرت برتر از ابر بارنده باد بدو گفت بنشین و بردار چنگ یکی چامه باید مرا بیدرنگ شود ماه یاری در امشب جوان گروگان کند پیش مهمان روان زن چنگ زن چنگ در بر گرفت نخستین خروش مغان درگرفت دگر چامه را باب خود ماه یار تو گفتی بنالت همی چنگ زار چو رود بریشم سخنگوی گشت همه خانه وی همان بوی گشت پدر را چنین گفت که ای ماه یار چو سرب صحی بر لب جوی بار چو کافور کرده سر مشک بوی زبان گرم گوی و دلازرم جوی همیشه بدندیش تا زرده باد به دانش روان تو پرورده باد توی چون فریدون آزاد خوی منم چون پرستار نام آرزوی ز مهمان چنان شاد گشتم که شاه به جنگندرون چیره بیند سپاه چو این گفته شد سوی مهمان گذشت ابا چامه و چنگ نانان گذشت به مهمان چنین گفت که شاه فش بلند و یک دل و کینه کش کسی کو ندیده است بهرام را خونید سوار دلارام را نگه کرد باید به روی تو بس جزو را نمانی زلشگر بکس میاند چو غرب است و بالا و چو سرو خرامان شده سرو همچون تزرو به دل نرشیر و به تن جند پیل به ناورد خشت افگنی یعنی بر دو میل رخانت به گلنار ماند درست تو گویی به می برگ گل را بشست دو بازو به کردار ران حیون به پای در آوری که بیستون تو آنی کجا چشم کس چون تو مرد ندید و نبیند به روز نبرد تن آرزو خاک پای تو باد همه سال زنده به رای تو باد جهاندار از آن چامه و چنگ اوی ز دیدار و بالا و آهنگ اوی برو بر او بر از آن گونه شد مبتلا که گفتی دلش گشت گنج بلا چو در پیش او مست شد ماه یار چنین گفت با میزبان شهریار که دختر به من ده به آین و دین چو خواهی که یابی به داد آفرین چنین گفت با آرزو ما یار که از این شیر دل چند خواهی نسار نگه کن بدو تا پسند آیدت برا سودگی سود من چنین گفت با ما یار آرزوی که ای باب آزاده و نیک خوی مرا گر همی خواهی به کس؟ همالم گشست به سوار است و بس تو گویی به بهرام ماند همی چو جان است با او نشستن دمی به گفتار دختر بسنده نکرد به بهرام گفته ای سوار نبرد به جرفی نگه کن سراپای اوی همان دانش و کوشش و رای اوی نگه کن به دو تا پسند تو هست از او آگهی بهتر است در نشست به دین نیکوی نیز در بیش نیست به گفتن مرا رای را کم نیست اگر بشمری گوهر ما یار فزون آید از بدره شهریار گر او را همی بایدت جام گیر مکن سرسری امشب آرام گیر به مستی بزرگان نبستند بند به ویژه کسی کو بود ارجمند بمان تا برارت سپه رافتاب سر نامداران برای از خواب بیاریم پیران داننده را شکیبا دل و چیز خواننده را شب تیره از رسم بیرون بود نه آین شاه ها فریدون بود نفر رخ بود مست زن خواستن وگر نیز کاری نواراستن به دو گفت بهرام که بیهوده است زدن فال بد رای و راه بد است پسند من است امشب این چنگ زن تو این فال بد تا توانی مزن چنین گفت با دخترش آرزوی پسندیدی او را به گفتار خوی به دو گفت آری پسندیدم به جان و به دل هست چون دیدم. بکن کار زان پس به یزدان سپار. نگردون به جنگ است با ماه یار. به دو گفت چکنون تو جفت وی چنان دان که اندر نهفت وی به دو داد و بهرام گورش بخواست چو شب روز شد کار او گشت راست. سوی حجره خیش رفت آرزوی، سرایش همه خفته بود چار سوی. بیامد به جای دیگر ماه یار، همی ساخت کار گشسب به سوار. پرستنده را گفت، درها ببند، یکی را به از پس گوسفند نباید که آرند خان بی بره، بره نیز پرورده باید سره. چو بیدار گردد فقا و یخار همی باش پیش گشسب سوار یکی جام کافور بر با گلاب چنان کن که بویا بود جای خواب من از جام می همچنانم که دوش نتابد میین پیر گوهر فروش به گفتین و چادر به سر بر کشید تناسانی و خواب در برکشی. چو خورشید تابنده بپراخت تاج، زمین شد به کردار دریای آج، پرستنده تازانه شهریار بیا بیخت از خانه ماهیار. سپه راز سالار گردن کشان، به زان تازیانه نشان، سپاه هنجمن شد به درگاه بر، کجا همچنان بر در شاه بر هر کس که تازانه دانست باز برفتند و بردند پیشش نماز چو دربان بدیدان سپاه گران کمردار بسیار و جوپین وران بیامد بر خفته برسان گرد سر پیر از خواب بیدار کرد بدو گفت برخیز و بکشای دست نه هنگام خواب است و جای نشست که شاه جهان است مهمان تو بدین بینوا خانه و مان تو یکا یک دل مرد هر فروش ز گفتار دربان برآمد به جوش بدو گفت که این را چه گویی همی پی شهریاران چه جویی همی همان چون ز گوینده بشنید مست خروشان از آن جای بر پای جست ز دربان برا شفت و گفتین سخن نگوید خردمند مرد کهن پرستنده گفته جهان دید مرد تو را بر زمین شاه ایران چه کرد بیامد پرستنده هنگام روز که پیدا نبود هور گیتی فروز یکی تازیان به تافته تا به هر جای گوهر بر او بافته بیاویخت از پیش درگاه ما بدان سو که باشد گذرگاه ما ز دربان چو بشنید یک سر سخن بپیچید بیدار مرد کهن که من دوش پیش شهنشاه مست چرا بودم و دخترم میپرست بیامد سوی حجره آرزوی بدو گفت که ای ماه آزاد خوی شهنشاه بهرام بود که دوش بیامد سوی خانه گوهر فروش همی آمد از دشت نخچیرگاه انان تافت است از کهندش به راه کنون خیز و دیبای چینی بپوش بنه بر سر افسر چنان هم که دوش نسارش کن از گوهر شاهوار سه یاقوت سرخ از در شهریار چو بینی رخ شاه خرشید فش دوتایی برو دست کرده بکش مبین مر چشم در پیش دار ورا چون روان و تنخیش دار چو پرسد با او سخن نرم گوی سخنهای با شرم و بازرم گوی من اکنون نیابم اگر خاندم به جای پرستنده بنشاندم ندم به سان همالا نشستم بخان که اندر تنم خورد با و که من نیز گستاخ گشتم به شاه به پیر و جواب نس میاید گناه همانگه یکی بنده آمد دوان که بیدار شد شاه روشان روان چو بیدار شد ایمن و تندرست به باغ اندر آمد سر و تن بشست نیایش کنان پیش خورشید شد ز یزدان دلی پرز امید شد و از آنجا بیامد به جای نشست یکی جام می خواست از می پرست چو از کهتران آگهی یافت شاه به فرمودشان بازگشتن به راه بفرمود تا رفت پیش آرزوی همی بودش از آرزو یا آرزوی. برفت آرزو با می و با پرستنده با تاج و با گوشوار. دوتا گشت و اندر زمین بوس داد. بخندید زو شاه و برگشت شاد. به دو گفت شاهین کجا داشتی؟ مرا مست کردی و بگذاشتی؟ همان چامه و چنگ ما را بس است نصار زنان بهر دیگر کس است بیاران که گفتی ز نخشیرگاه ز رزم و سر نیزه و زخم شاه از آن پس بدو گفت گوهر پروش، کجا شد که ما مست گشتیم دوش چو بشنید دختر پدر را بخاند همی از دل شاه خیره بماند بیامد پدر دست کرده به به پیش شهنشاه خورشید پش. به دو گفت شاه ها ردا بخردا بزرگا سترگا گبا موبدا کسی کو خرد دارد و باهوشی نباید گزیدن جز از خاموشی ز نادانی آمد گنه کاریم گمانم که دیوانه پنداریم سزد گر ببخشی گناه مرا درفشان کنی روز و ماه مرا منم بردرت درت ای بی خرد شهنشاه هم از بخردان نشمرد چنین داد پاسخ که از مرد مست خردمند چیزی نگیرد به دست کسی را که می اندو بروی نباید که یابد ز می رنگ و بوی به مسی ندیدم ز تو بدخویی همی زار زو این سخن بشنوی تو پوزش بران کن که تا چنگ زن بگوید همان لاله اندر سمن بگوید یکی تا بدان می خوریم پی روز دا آمده نشمریم زمین بوسه دادان زمان ماه یار بیاورد خان و برا راست کار بزرگان که بودند بر درب پای بیاوردشان مرد پاکیز رای، سوی حجره خیش رفت آرزوی، ز مهمان بیگان پرچین بروی، همی بود تا چرخ پوشد سیاه ستاره پدید آید از گرد ماه، چون نان خورده شد آرزو را بخاند به کرسی زر پیکرش برنشاند، بفرمود، تا چنگ برداشت ماه بدان چامه کس پیش فرمود شاه چنین گفت که ای شهریار دلیر که بگذارد از نام تو بیشه شیر تو بی شاه پیروز و لشگر شکن همان روی چون لاله اندر چمن به بالای تو بر زمین شاه نیست به دیدار تو بر فلک ماه نیست سپاهی که بیند سپاه تو را به جنگندر آوردگاه تو را به در دل و مغزشان از نهیب بلندی ندانند باز از نشیب همان گه چو از باده خرم شدند ز خردک به جام دمادم شدند بیامد بر پادشاه روز به گزیدند جایی مرو را به ده بفرمود بهرام خادم چهل همه ماه چهر و همه دلگسل رخ رومیان همچو دیبای روم از ایشان همی تازه شد مرز و بوم بشد آرزو تا به مشکوی شاه نهاد به سر برز گوهر کلاه. بیامد شهنشاه با روز به، دل و شاد از ایوان مه. همی راند گویان به مشکوی خیش به سوی بوتان سمنبوی خیش. به خفتان شب و بامداد پگاه بیامد سوی دشت نخچیرگاه. همه راه و بیراه لشکر گذشت چنان شد که یک ماه ماندو بدشت. سرا پرده و خیمه ها ساختند، ز نخچیر دشتی به پرداختند. <تصفح> <تصفح> کسی را نیامد بران دشت خواب، می و گوشت نخچیر و چنگ و رباب. بیابان همی آتش افروختند، تر هیزم بسی سوختند. برفتند بسیار مردم ز شهر، کسی کش زدی نار بایست بهر همی بود چندی خرید و فروخت بیابان زلشکر همی بر فروخت ز نخچیر دشت و ز مرغان آب همی یافت خواهنده چندان کباب که بردی به خروار تا خان خیش بر کودک خرد و مهمان خیش چون ماهی برآمد شتاب آمدش همی با بوتان رای خواب آمدش بیاورد لشکر ز زگرد ز گرد سواران ندیدند راه همی رفت لشکر به کردار گرد چنین تا رخ روز شد برد یکی شارستان پیشش آمد به راه پر از برزن و کوی و بازارگاه بفرمود تا لشکرش با بنه گذارند و ماند خود و یک تنه بپرسید تا مهتر ده کجاست سرندر کشید و همین رفت راست شکست دری دید پهن و دراز بیامد خداوند و بردش نماز بپرسید که این خانه ویران کراست میان ده این جای ویران چراست؟ خداوند گفت این سرای من است، همین بخت بد رهنمای من است، نه گاو است میدر، نه پوشش نه خر، نه, دانش، نه, مردی، نه و نپر مرا دیدی اکنون سرایم ببین، بدین خانه نفرین به از آفرین، ز اسپند آمد به دیدان سرای جهاندار را سوست شد دست و پای. همه خانه سرگین بود از گوسفند یکی تاق بر پای و جای بلند. به دو گفت چیزی ز بهر نشست فراز برای مرد مهمان پرست. چنین داد پاسخ که بر میزبان بخیره چرا خندی ای مرزبان؟ گر هیچ بودی مرا، مگر مرد مهمان ستودی مرا، نه افکندنی هست و نه خوردنی، نه پوشیدنی و نه گستردنی، به جای دگر خال جویی رواست، که ایدر همه کارها بینواست نواست، برا گفت، بالش نگه کن یکی، که نشینم برنشینم برو اندکی، بدو گفت ایدر در نجای نکوست همان آترا شیر مرغ رزوست پس آنگاه گفتش که شیر آور گرم چنان چون بیابی یکی نان نرم چنین داد پاسخ که ایدون گمان که خوردی و گشتی از او شادمان اگر نان بودی در تنم جان بودی اگر چند جانم به از نان بودی بدو گفت گر نیستد گوسفند چه آمد به خان تو سرگین فگند چنین داد پاسخ که شب تیره شد مرا سرز گفتار تو خیره شد یکی خانه بگزین که یابی پلاس خداوند آن خانه دارد سپاس چه باشی به نزدیکی شوربخت که بستر کند شبز برگ درخت بذر تیغ داری بذر بر رکیب نباید که آید ز دزدت نهیب ز یزدان به ترس و ز من دور باش به هر کار چون من تو رنجور باش چو خانه بر این گونه ویران بود، گذرگاه دزدان و شیران بود. بدو گفت اگر دوست شمشیر من ببردی کنون نیستی زیر من. کدیور بدو گفت زین در مرنج که در خان من کس نیابد سپنج. بدو گفت شاهی خردمند پیر چه باشی به پیشم همی خیر خیر. چنان چون گمانم هم از آب سرد به بخشای ای مرد آزاد مرد. کدیور به دو گفت کان آبگیر به پیش است کم ز پرتاب تیر. بخور چند خواهی و بردار نیز. چه چجویی بدین بینوا خانه چیز. همانا بدیدی تو در بیش مرد ز پیری فرو مانده از کار کرد. چنین داد پاسخ که گر مهتری نداری مکن جنگ با لشکری چه نامی بدو گفت فرشید ورد نه بوم و نه پوشش نه خواب و نه خرد بدو گفت بهرام با کام خیش چرا نان نجویی بدین نام خیش کدیور بدو گفت که از کردگار سرایت مگر بر من این روزگار نیایش کنم پیش یزدان خیش ببینم مگر بی تو ویران خیش چرا آمدی در سرای تهی که هرگز نبینی مهی و بهی؟ بگفتین و بگریست چندان به زار که بگریخت زاباز او شهریار. بخندید زن پیر و آمد به راه دمادم بی آمد پس او سپاه. چو بیرون شد از نام ور شارستان به پیشندر آمد یکی خارستان، تبر داشت مردی همی کند خار زلشکر بشد پیش او شهریار بدو گفت مهتر بدین شارستان کرا دانی دشمن خارستان چنین داد پاسخ که فرشید ورد بماند همه ساله بی خواب و خرد مگر گوسفندش بود صد هزار همان اسب و استر بود زین شمار زمین پرز آگند دینار اوست که من مغز بادش به تن بر مپوست شکم گرسنه مانده تن برهنه نه فرزند و خیش و نه بار و بنه اگر کشت مندش فروشد بزر یکی خانه بومش کند پرگوهر شبانش همی گوشت جوشد به شیر خودو نان ارزان خورد با پنیر دو جامه ندیده است هرگز به هم از او است هم بر تن او ستم چنین گفت با خار زن شهریار که گر گوسفندش ندانی شمار بدانی همانا کجا دارد اوی شمارش به تو گفت کی یاردوی چنین گفت که رزم دید سوار از آن خواسته کس نداند شمار بدان خار زن داد دینار چند، بدو گفت ککنون شدی ارجمند. بفرمود تا از میان سپاه بیابد یکی مرد دانا به راه. کجا نام آن مرد بهرام بود، سواری دلیر و دلارام بود. فرستاد با نام ور سی سوار گزین کرده شایست مردان کار دبیری گزین کرد پرهیزگار بدان سان که دانست کردن شمار بدان خارزن زن گفت زیدر برو همی خار کندی کنون زردرو از آن خاسته ده یکی مرتو راست بدین مردمان راه بنمای راست دلفروز بود نام آن خارزن زن گرازند مردی به نیروی تن گران مای اسبی به دو داد و گفت که با باد باید که گردی تو جفت دلفروز بود گیتی افروز شد چو آمد به درگاه پیروز شد بیاورد لشکر به کوه و بدشت همین گوسفند از عدد برگذشت. شطور بود بر کوه ده کاروان به هر کاروان بر یکی ساروان ز گاوان ورز و ز گاوان شیر ز پشم و ز روغن ز کشک و پنیر همه دشت و کوه و بیابان کنام کسورا را بگیتی ندانست نام بیابان سراسر همه کند سم همان روغن گاو در سم به خم ز شیراز و از طرف سیصد هزار شتروار بود بر لب جوی بار یکی نامه بنوشت بهرام هور به نزد شهنشاه بهرام گور نخست آفرین کرد بر کردگار که اوی است پیروز و پروردگار دگر آفرین بر شهنشاه کرد که کیش بدی را نگونسار کرد. چنین گفت که ای شهریار جهان ز تو شاد یک سر کهان و مهان که از اندازه دادت همی بگذرد از این خاموشی گنج کیفر برد. همه کار گیتی به اندازه به دل شاه زندیشه ها تازه به. یکی گم شده نام فرشید ورد، نه در بزمگاه و نه در نبرد، ندانست کس نام او در جهان، میان کهان و میان مهان، نه و پرست و نه یزدان شناس، ندانست کردن به چیزی سپاس، چنین خواسته گسترد در جهان، توهی دست و پرغم نشسته نهان، به بیداد ماند همی داد شاه من پند گفتار من پی پیفکن یکی گنج زین خواسته سیوم سال را گرده راسته دبیران داننده را خواندم بر این کوه آباد بنشاندم شما رش پدیدار نامد هنوز نویسنده را پشت برگشت کوز چنین گفت گوینده کندر در زمین و زر و گوهر فزون است زین بر این کوه سارم دو دیده به راه بدان تا چه فرمان دهد پیشگاه زمن باد بر شاه ایران درود به من زنده تا نام تارست و پود هیونی برفگند پویان به راه بدان تا برد نام نزدیک شاه چون نامه برخاند بهرام گور به دلشندر افتاد زان کار شور دوژم گشت و دیده پر از آب کرد بروها و جنگی پر از تاب کرد بفرمود تا پیش او شد دبیر قلم خواست رومی و چینی حریر نخست آفرین کرد بر کردگار خداوند پیروز و بهروزگار خداوند دانای و فرهی خداوند دیهیم شاهنشهی نبشتان که گرداد گر بودمی همین مرد را رنج نن نیاورد گردین ز دزدی و خون نبود هم کسی را به بد رهنمون همین بد که این مرد بود ناسپاس ز یزدان نبودش به دل در حراس یکی پاسبان بود بر این خاسته دل و جان ز شدن کاسته بدین دشت چه گرگ و چه گوسفند چو باشد به بیکار و ناسود مند به زیر زمین در چه گوهرش سنگ که از او خرد و پوشش نیاید بچنگ نسازیم از آن رنج بنیاد گنج نبندیم دل در سرای سپنج، فریدون نپیداستن در جهان، همان ایرج و سلم و تور از مهان، همان جم و کابوس با کیق و باد، جز این نام داران که داریم یاد، پدر من که زو دل پر از درد بود، نبود داد گر مرد بود، کسی زین بزرگان پدیدار نیست، به دین با خداوند پیکار نیست. تو آن خواسته گرد کن هرچه هست، ببخش و مبرزان به یک چیز دست. کسی را که پوشیده دارد نیاز که از بد همی دیر یا بد جواز، همان نیز پیری که بیکار گشت به چشم گران مایگان خار گشت. دگر هر که چیزیش بود و بخرد کنون ماند با درد و باباد سرد کسی را که نام است و دینار نیست به بازارگانی کسش یار نیست دگر کودکانی که بینی یتیم پدر مرده و مانده بی زر و زنانی که بی شوی و بی پوششند که کاری ندانند و بی کوششند. بر ایشان ببخشین همه خاسته پرفروز جان و روان کاسته تو با آن که رفتی سوی گنج باد همه داد و پرهیزگاریت باد نهان کرده دینار فرشید ورد به دو من همی تا نماند بدرد مرو را چه دینار و گوهر چه خاک چو بایست کردن همی در مغاک سپهر گراینده یار تو باد همان داد و پرهیز کار تو باد نهادند بر نام بر مهر شاه فرستاد برگشت و آمد به راه بفرمود تا تخت شاهن شهی به باغ بهار اندر آورد رهی به فرمان ببردند پیروز تخت نهادند زیر گلفشان درخت می و جام بردند و رامشگران به پالیز رفتند با مهتران چنین گفت با رایزن شهریار که خرم به مردم با روزگار به دخم درون بس که تنها شوی مگر چند با برز و بالا شویم همه بسترد مرگ دیوانها به پای آورد کاخ و ایوان ز شاه و ز درویش هر کو به مرد اباخیشتن نام نیکی ببرد ز گیتی ستایش به ما بر بس است که گنج درم بهر دیگر کس است بیازاری و راستی بایدت چو خواهی که این خورده یادت کنون سال من رفت بر سی و هشت بسی روز بر شادمانی گذشت چو سال جوان برکشد بر چهل غم روز مرگ اندر آید به دل چو یک موی گردد به سر بر سپید بباید گسستن ز شادی امید چو کافور شد مشک معیوب گشت به کافور بر تاج ناخوب گشت همی بزم و بازی کنم تا دو سال چو لختی شکستن در آگد به یال شبم پیش یزدان بپوشم پلاس نباشم ز گفتار او ناسپاس به شادی بسی روز بگذاشتم ز بادی که بد بهره برداشتم کنون بر گل و نار و سیب و بهی ز می جام زرین ندارم تهی چو بینم رخ سیب بی جاد رنگ شود آسمان همچو پشت پلنگ برومند و بویا بهاری بود می سرخ چون غمگساری بود هوا راست گردد نگرم و نه سرد زمین سبز و آبها لاژه برد چو با مهرگانی بپوشیم خز به نخچیر باید شدن سوی جز بدان دشت نخچیر کاری کنیم که در جهان یادگاری کنیم کنون گردن گور گردد ستبر دل شیر نر گیرد و رنگ ببر سگ و یوز با چر و شاهین و باز نباید کشیدن به راه دراز که آن جای گرز است و تیر و کمان نباشیم بیتاختن یک زمان بیابان که من دیدم زیر جز شده چون بن نیزه بالای گز بر آن جایه نیز یابیم شیر شکاری بود گر بمانیم دیر همی بود تا ابر شهریوری برآمد جهان شد پر از لشکری ز ای لشکری جنگ جوی سوی شاه ایران نهادند روی از ایشان گزین کرد گردن کشان کسی کوز نخچیر دارد نشان بیاورد لشکر به دشت شکار، سواران شمشیر زن ده هزار. ببردند خرگاه و پرد سرای، همان خیمه و آخر و چارپای، همه زیر دستان به پیش سپاه برفتند، هر جای کندند چاه. بدان تا نهند از بر چاه چرخ، کنند از بر چرخ چینی سترخ. پس لشکراندر همی تاخت شاه خود و ویژگان تا به نخجیرگاه بیابان سرا و سر پر از گور دید همه بیش از شیر پرشور دید چنین گفت که اینجا شکار من است که از شیر بر خاک چندین تن است به خسبید شادان دل و تندرست که فردا به باید مرا شیر جوست. کنون می گساریم تا چاک روز، چو رخشان شود هور گیتی فروز، نخستین به شمشیر شیر افگنیم، همان اجده های دلی رفگنیم. چو این بیش از شیر گردد تهی، خدنگ مرا گور گردد رهی. به بودان شب و بامداد پگاه سوی بیشه رفتند شاه و سپاه. همانگاه بیرون خرامید شیر، دلاور شده خورده از گور سیر. و یاران چنین گفت بهرام گرد که تیر و کمان دارم و دست برد، ولی کن به شمشیر یازم به شیر، بدان تا نخاند مرا نادلیر. بپوشید تر کرده پشمین قبای به اسب نبردندر آورد پای چو شیر دید بر پای خواست ز بالا دو دستندر آورد راست همی خواست زد بر سر اسب اوی بزد پاشنه مرد نخچیر جوی بزد بر سر شیر شمشیر تیز سبک جفت او جست راه گریز. ز سر تا میانش به دو نیم کرد. دل نر شیران پر از بیم کرد. بیامد دگر شیر قرران دلیر همی جفت او بچه پربرد زیر. بزد خنجری تیز برگردنش. سر شیر نر کنده شد از تنش. یکی گفت که ای شاه خورشید چهر. نداری همی بر تن مهر همه بیشه شیرند با بچگان همه بچگان شیر مادر مکان کنون باید آژیر بودن دلیر که در مهرگان قچه دارد به زیر سه فرسنگ بالای این بیش است به یک سال اگر شیر گیری به دست جهان هم نگرد از شیران تهی تو چندین چرا رنج بر تن نهی؟ چو بنشست بر تخت شاه از نخوست، به پیمان جز از جنگ شیران نجست. کنون شهریاری به ایران تو راست، به گور آمدی جنگ شیران چراست. به دو گفت شاه خردمند بند پیر، به شبگیر فردا من و گور و تیر، سواران گردن کشن در زمان نکردند نامی به تیر و کمان. اگر داد مردی بخواهیم داد، به گوپال و شمشیر گیریم یاد. به دو گفت موبد که مرد سوار نبیند چو تو گرد در کار زار. که چشم بد از فر تو دور باد، نشست تو در گلشن و سور باد. به پرد سرای آمد از بیش شاه، عبا موبد و پهلوان سپاه، همی خواند لشکر برو آفرین که بیت مبادا کلاه و نگین. به خرگاه شد چون سپه بازگشت، دادنش گیتی پراباز گشت. یکی دانشی مرزبان پیشکار، به خرگاه نو بر پراگند خار. نهادند کافور و مشک و گلاب، بگسترد مشک از بر جای خواب. همه خیمه ها خان زرین نهاد، برو کاسه آرایش چین نهاد. بیا راست سالار خان از بره، همه خوردنی ها که بد یکسره چون نان خورده شد شاه بهرام گور، بفرمود جامی بزرگ از بلور، که آرد پری چهره میگسار نهد بر کف دادگر شهریار. چنین گفت کان شهریار اردشیر که برنا شد از بخت او مرد پیر، سر مایه او بود، ما که تریم، اگر کهتری را خودن در خریم. به رزم و به بزم و به رای و به خان جزو را جهاندار گیتی مخان. بدان گه که اسکندر آمد ز روم به ایران و ویران شدین این مرز و بوم، کجا ناجوان مرد بود و درشت، چو سی و شش از شهریاران بکشت. لب خسروان پر ز نفرین اوست همه روگ گیتی پر از کین اوست کجا بر فریدون کنند آفرین بروی است نفرین ز جویای یکین مبادا جز از نیکویی در جهان ز من در میان کهان و مهان بیارید گفتا منادیگری خوشاباز و از نامداران سری. که گردد سراسر به گرد سپاه همی برخروشد به بیراه و راه بگوید که بر در شهر جز گر از گوهر و زر و دیبا و خز چنین تا به خاشاک ناچیز پست بیازد کسی ناسزا دست بر اسپش نشانم ز پس کرده روی از ایدر کشان با دو پرخاش جوی دو پایش ببندند در زیر اسب همش تا خان آزرگوش اسب نیایش کند پیش آتش به خاک پرستش کند پیش یزدان پاک بدان کست هم چیز او را که چیز از او بستد و رنج او دید نیز وگر اسب در کشت زاری کند و راهنگ بر میوه داری کند ز زندان نیابد به سالی رها سوار سرفراز گربی بها. همان رنج ما بس گزیده است بهر بیایی ما آزرده گردند شهر. درفتند بازارگانان شهر، ز جز و زبرقو مردم دو بهر. بیابان چو بازار چین شد زبار، بران سو که بود، لشکر شهریار دگر روز چون تاج بفروخت هور جهاندار شد سوی نخچیر گور کمان را به زه بر نهاد سپاه پس لشکرندر همی رفت شاه چنین گفت هر کو کمان را به دست به مالت گشاید به اندازه شست نباید زدن تیر جز بر سرون که از سینه پیکان شاید برون یکی پهلوان گفت که ای شهریار نگه کن بدین لشکر نامدار که با کیست زین گونه تیر و کمان بدمدیش گر مرد نیکی گمان مگر باشد این از گشاده برد که جاوید بادا سر و افسرت چطور تیر گیری و شمشیر و گرز از آن خسروی فر و بالای برز همه لشکر از شاه دارند شرم ز تیر و کمانشان شود دست نرم چنین داد پاسخ که این ایزدی است که زور بهرام چیست برانگیخت شبدیز بهرام را همی تیز کرد و دلارام را چو آمد هنگام بکشاد شست بر گور را با سرونش ببست. همانگاه گور اندر آمد به سر درفتند گردان زرین کمر شگفتند در آن زخم او ماندند یکا و یک بر او آفرین خواندند که کس پر رو پیکان تیرش ندید به بالا یا آن گور شد ناپدید سواران جنگی و مردان کین سراسر و سر برو خاندن دافرین. به دو پهلوان گفت که ای شهریار مبیناد چشمت بد روزگار. سواری تو و ما همه برخریم هم از خربران در هنر کمتریم. به دو گفت شاهین نتیر من است که پیروز گرد است گیر من است. کرا پشت و یاور بر جهاندار نیست، از او خارتر در جهان خار نیست. آن بار کش راز جای، تو گفتی آن بار پران همای. یکی گور پیش آمدش ماده بود، چه پیش از او رفته او مانده بود. یکی تیغ زد بر میانش سوار، به دو نیم شد گور ناپایدار رسیدند نزدیک او مهتران سرفراز و شمشیر زن کهتران چون زخم دیدند بر ماد گور خردمند گفتیند شمشیر و زور مبیناد چشم بدین شاه را نماند بجز بر فلک ماه را سر مهتران جهان زیر اوست فلک زیر پیکار و شمشیر و اوست. سپاه از پسندر همی تاختند، بیابان زگوران بپرداختند. یکی مرد بر گرد لشکر بگشت که یک تن مبادن در این پهن دشت که گوری فروشد به بازارگان به دیشان دهندین همه رایگان. زبرکوی با نامداران جز ببردند بسیار دیبا و خز به رفت و فرمود تا باج و ساو نخواهند اگر چندشان بود تاو از آن شهرها هر که درویش بود وگر نانش از کوشش خیش بود ز بخشیدن او توانگر شدند بسی نیز با تخت و افسر شدند به شهرندر آمد ز نخشیرگاه به یک هفته بود شادمان با سپاه. برفتی رفتی آواز گویندهی، خردمند و درویش جویندهی، به گفتی که ای داد خواهندگان، به یزدان پناهی بندگان کسی کو به خفته است با رنج ما، وگر نیستش بهره از گنج ما، به میدان خرامید تا شهریار مگر بر شما نو کند روزگار. دگر هر که پیر است و بیکار و سست همان کو جوان است و ناتن وگر وام دارد کسی زین گروه، شدست از بد وام خواهان و وگر بی پدر کودکانند نیز از آن کس که دارد، بخواهند چیز بود مام کودک نهفته نیاز به دو برگشایم در گنج باز وگر مایداری توانگر به مرد به دین مرز از او کودکان ماند خورد گنهکار دارد بدان چیز رای ندارد به دل شرم و بیم خدای سخن زین نشان کس مدارید باز که از رازداران منم بینیاز توانگر کنم مرد درویش را به آورم جان بدکیش را بتوزیم فام کسی کش درم نباشد دل خیش دارد به غم دگر هر که دارد نهفته نیاز همی دارد از تنگی خیش راز مرو را از آن کار بیغم کنم فزون شادی و اندوهش کم کنم. گر از کارداران بود رنج نیز، که او از پدر مردهی خواست چیز، کنم زنده بردار بیداد را، که آزرد او مرد آزاد را. گشادند زن پس در گنج باز، توانگر شدان کس که بودش نیاز. ز نخچیرگه سوی بغداد رفت خرد یافته بادلی شاد رفت درفتند گردن کشان پیش اوی ز بیگانه و آن که خیش اوی بفرمود تا باز گردد سپاه بیامد به کاخ دلارای شاه شبستان زرین بیاراستند پرستندگان رود و می خواستند. بوتان چامه و چنگ برساختند، ز بیگان ایوان بپرداختند، ز رود و می و بانگ چنگ و سرود، هوا را همی داد گفتی درود. به هر شب ز هر حجره یک دست بند ببردند، تا دل ندارد نجند، دو هفته همی بود دل شاد من در گنج بکشاد روز و شبان درم داد و آمد به شهر ستخر به سر بر نهادان کیان تاج فخر شبستان خود را چو در باز کرد بوتان راز گنج درم ساز کرد به مشکوی زرین هران کس که تاج نبودش به زیرن در اون تخت آج، از آن شاه ایران فراوان رکید، برا شفت و از روز به لب گزید. بدو گفت من باج روم و خزر به دیشان دهم ده چون بیاری بدر. همکنون به خربار دینار خواه، ز گنج ری و اسفهان باج خواه. شبستان بر این گونه ویران بود، نه از اختر شاه ایران بود. زهر کشوری باج نو خواستند، زمین را به دیبا بیاراستند بر این گونه یک چند گیتی بخرد، به بزم و به رزم و به ننگ و نبرد. دگر هفته تنها به نخچیر شد، دو بود با ترکش و تیر شد. ز خورشید تو دشت گرم سپه ز نخچیر برگشت نرم سوی کاخ بازارگانی رسید به هر سو نگه کرد و کس را ندید به بازارگان گفت ما را سپنج توانداد که از ما نبینی تو رنج چو بازارگانش فرود آورید مرو را یکی خواب گه برگزید همی بود نالان ز درد شکم به بازارگان داد لختی درم به دو گفت لختی نبید کهن ابا مغز بادام بریان بکن اگر خانگی مرغ باشد رواست که از این آرزوها دلم را هواست. نیاورد بازارگانان چه گفت نبود مغز باد آمشن در نهفت چو تاریک شد میزبان رفت نرم یکی مرغ بریان بیاورد گرم بیا راست خان پیش بهرام برد به بازارگان گفت بهرام گرد که از تو نبید کهن خواستم زبان را به خواهش بیا راستم نیاوردی و داده بودم درم که نالنده بودم ز درد شکم چنین داد پاسخ که ای بی خرد نداری خرد کور روان پرورد چو آوردم این مرغ بریان گرم فزون خواستن نیست آین و شرم چو بشنید بهرام زو این سخن بشد آرزوی نبید که پشیمان شد از گفت خود نان بخرد بر او نیز یاد گذشته نکرد چو هنگامه خوابش آمد بخفت به بازارگان نیز چیزی نگفت ز دریای جوشان چو خور بردمید شدان چادر غیرگون ناپدید همی گفت پرمایه بازارگان به شاگرد که ای مرد ناکاردان، مران مرغ کرزش نبود یک درم خریدی به ابزون و کردی ستم، گر ارزان خریدی، ابا این سوار نبودی مرا تیر شب کارزار، خریدی مرو را به دانگی پنیر، بودی با من امروز چون آب و شیر، بدو گفت اگر این نکار من است، چنان دان، که مرغ از شمار من است. تو مهمان من باش با این سوار. بدین مرغ با من مکن کارزار. چو بهرام برخواست از خواب خش، شد نزد آن باری دست کش، که زین برنهد تا به ایوان شود، کلاو ز ایوان به کیوان شود. چو شاگرد دیدش به بهرام گفت که امروز با من به بد باش جفت. بشد شاه و بنشست بر تخت اوی، شگفتی فرو ماند از بخت اوی. جوان رفت و آورد خاید دویست، به استاد گفته ای گرامی میست. یکی مرغ بریان و بانان گرم، نبید کهن آر و بادام نرم. بشد به نزد بهرام گفته ای سوار همی خایه کردی تو دی خواستار کنون آرزوها بیاریم گرم هم از چند گونه خورشهای نرم به گفتین و زن پس به بازار شد به ساز دگرگون خریدار شد شکر جست و بادام و مرغ و بره که آرایش خان کند یکسره می و زعفران برد و مشک و گلاب سوی خانه شد با دلی پر شتاب بیاورد خان با خورش هاگ نغز جوان برمنش بود و پاکیز مغز چون نان خورده شد جام پرمی ببرد نخستین به بهرام خسرو سپرد بدین گونه تا شاد و خرم شدند ز خردک به جام دمادم شدند. چنین گفت با میزبان شهریار که بهرام ما را کند خواستار. شما می گذارید و مستان شوید مجنبید تا می پرستان شوید به مالید پس باره را زین نهاد، سوی گلشن آمد، زمی گشته شاد. به بازارگان گفت چندین مکوش از ابزونی مرد ارزان فروش به دنگی مرا دوش بفروختی همی چشم شاگرد را دوختی که مرغی خریدی فزون از بها. نهادی مرا در دم اجده به بگفتین به بازارگان و برفت سوی گاه شاهی خرامید چه چو خورشید بر تخت بن مود تاج جهانبان نشست از بر تخت آج بفرمود خسرو به سالار بار که بازارگان را کند خواستار بیارند شاگرد با او به هم یکی شاد از ایشان و دیگر دوژم چو شاگرد و استاد رفتند زود به پیش شهنشاه ایران چو دود چو شاگرد را دید بن باختش با بر مهتران شاد بن شاختش شا یکی بدره بردند نزدیک اوی که چون ماه شد جان تاریک اوی به بازارگان گفت تا زنده ای چنان دان که شاگرد را بنده ای همان نیز هر ماهیانی دوبار درم شست گنجی بر او برشمار به چیز تو شاگرد مهمان کند دل مرد آزاد خندان کند به موبت چنین گفت زان پس که شاه چو کار جهان را ندارد نگاه چه داند که مردم کدام است به چگونه شناسد جهان را زمه همی بود یک چند با مهتران می مه روشن و جام و رامشگران بهار آمد و شد جهان چون بهشت به خاک سیه بر فلک لاله کشت همه بوم ها پرز نخچیر گشت به جوی آب ها چون می و شیر گشت گرازیدن گور و آهو به شخ کشیدند بر سبز هر جای نخ همه جوی باران پر از مشک دم به سان گل نارون و می به خم به گفتند با شاه بهرام گور که شد دیر هنگام نخچیر گور چنین داد پاسخ که مردی هزار گزین کرد باید زلشکر سوار سوی تور شد شاه نخچیر جوی جهان گشت یک سر پر از گفت و گوی. ز گور و ز غرم و ز آهو جهان آن دلاور مهان. سه دیگر چو بفروخت خورشید تاج زمین زرد شد کوه و دریا چو آج، به نخچیر شد شهریار دلیر، یکی اجده دید چون نرشیر. به بالای او موی زیر سرش دو پستان به سان زنان از برش کمان را به زه کرد و تیر خدنگ بزد بربر اجده ها بیدرنگ.